هنری که نزدیک به 10,000 آرتیست جدی داره و کلاً در کل دنیا نزدیک به 10 میلیون مخاطب داره، اما توی صنایع مختلف از پزشکی گرفته تا معماری تا تکنولوژی دارن ازش استفاده میکنن. اسمش باید هنر بذاریم، چی باید بذاریم؟ اوری یعنی تا زدن، گامی هم یعنی کاغذ. تفننی بوده که سینه به سینه نقل می‌شده و آدما به هم دیگه یاد میدادن. هر تایی که میزنی کاغذ تو یه خط تا داری ایجاد میکنی. خب یه هندسه‌ای داره، اون قابل مطالعه است، قابل شبیه سازیه و قابل طراحیه. خیلی کار سختیه همچین چیزی رو انقدر تمیز تولید کردن. ولی باز می‌بینی تا مسئله اصلیشه دیگه. باید بشینی مدل‌های بقیه رو انقدر تا بزنی تا یک درک و شهودی از این که آقا این چه جوری انجام میشه پیدا بکنی. مثل رانندگی، تا وقتی بشینی بغل دست رانندگی یاد نمیگیری. هر چقدر بشینی ویدیو یوتیوب ببینی یا یه اوریگامیستو ببینی، باید کاغذ بردی تا بزنی و اشتباه بکنی. و خوبیش اینه که توی اوریگامی اشتباهات خیلی اصلا بی‌هزینه است. کاغذت خراب میشه می‌ریزی دور یکی دیگه برمی‌داری. هیچ شورتکاتی وجود نداره. باید تمام اون مسیرها رو بری، تمام اون ترکیبای مختلفی که اونا رو میشه چید کنار هم رو بچینی تا حدی که جون داری، تا همه رو که تموم کردی بگی آها این موند یه قدم، حالا یک کم اینو میرم جلوتر، یه چیز جدید. الان همینو متریالو عوض میکنیم، فلز میکنیم، سازه معماری بزرگش میکنیم، همینو با همین مهارت تبدیلش میکنیم به ساختمانایی که توی آینده میخواد ساخته بشه بدون اینکه بخواد اتفاق خاصی بیفته. یه روش فکر کردن و پروتوتایپینگ دیگه. همونطور که از اینترو متوجه شدید، مهمون این قسمت علی بهمنی، اوریگامی آرتیست هست. با هم یه شیرجه عمیق زدیم توی فضای اوریگامی، ببینیم چه تکنیک هایی هست، کجاها داره ازش استفاده میشه، چطوری اصلا به کمک علوم مختلف تو فضای بینارشته‌ای اومده و تونسته علم رو توسعه بده، صنعت رو باعث پیشرفتش بشه. به نظرم گفتگوی جذاب و جالبی شده. با هم بریم ببینیم، بعد از اون میبینمتون. چطوری علی؟ خوبم، خستم یکم. چرا؟ کم خوابی دیگه، سفر پشت پشت. سفر اومدی تهران؟ آره کوتاه اومدم. دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. مرسی دعوت کردی. مسئله اصلی بر من چیه؟ ما در کل این نزدیک به 8 میلیارد آدم بین 300 تا 500 اوریگامی آرتیست داریم که دیزاین شخصی خودشون رو دارن، نمایشگاه گذاشتن، اینستالیشن، تکنیک‌های مختلف رو تست کردن، کتاب دارن و توی یکی از اونایی و توی کامیونیتی هنرمندان اوریگامی دنیا یکی از چهرهایی هستی که با خیلی از بزرگا پروژه مشترک داشتی، همکاری انجام دادی. دعوتت کردم بیای با هم بشینیم در مورد اصلا هنر اوریگامی صحبت کنیم. هنری که نزدیک به 10,000 آرتیست جدی داره و کلاً در کل دنیا نزدیک به 10 میلیون مخاطب داره، اما توی صنایع مختلف از پزشکی گرفته تا معماری تا تکنولوژی تا حتی علوم دیگه دارن ازش استفاده میکنن. اول از همه یه توضیح کلی بده ببینیم اوریگامی چیه، چرا انقدر توی قرن 21 مخصوصاً اهمیت داره و چه تکنیک ها و چه کارها و چه اتفاقاتی هست درش. اوریگامی رو خیلی‌ها به عنوان یه تفنن میشناسن، یه در واقع قایقی که تو مدرسه درست میکردن یا یه پرنده‌ای. یه نمونهش هم بخوام اینجا نشون بدم، تر معروف دورناب، خب خیلی تر معروفیه، داستان ساداکو، اینا رو شاید بعضیا شنیده باشن. بگو. داستان ساداکو رو؟ آره. بعد از جنگ جهانی توی هیروشیما بمب اتم که میخوره، اون یکی از بازمونده‌های جنگ بچه‌ای بوده به اسم ساداکو ساساکی. خاطرم نیست، فکر میکنم یا 9 سال یا 11 سالش بوده. منتها در اثر تشعشعات رادیواکتیو حالش خراب میشه، بیمارستان بستری میشه، روز به روزم بدتر میشده حالش. پرستاری که اونجا بوده برای اینکه روحیه بهش بده و اون بچه رو مشغول کنه، بهش میگه که اگر 1000 دورنای کاغذی تا بزنی هر آرزو کنی برآورده میشه. اون کامل برمیگرده و یه پروژه‌ای رو پیدا میکنه اون بچه که باهاش شروع کنه وقتشو سپری کردن. تا میزنه 1000 تا کم نیستا. بله. هر کدوم از دورناها شاید راحت 6-7 دقیقه وقت بگیره. مدل آسونی هم نیست. شروع میکنه تا زدن.
مثل اینکه به 600 خورده‌ای که میرسه فوت میکنه. این قصه میپیچه تو ژاپن و همکلاسیاش میان باقی اون 300 خورده‌ای حدوداً 400 تا رو تا میزنن و تکمیلش میکنن و بعد یه بنای یادبودی الان تو هیروشیما هست. فکر میکنم تو ماه آگست هر سال یادبود ساداکو برگزار میشه و اونجا دورنا میشه نماد صلح، پرنده صلح، نماد صلح توی کل دنیا شناخته میشه. هر سال هم آدمای مختلف میان اون 1000 دورنا و مراسم رو به صورت آیینی اجرا میکنن و حتی خیلی وقتا بیش از 1000 تا، یعنی یهو میبینی 40,000 تا رو به رشته‌های نخ آویزون کردن و اینها رو به نماد و به احترام اون اتفاقی که افتاده آویزون میکنن. خب این خیلی و حالا صحبت رو قطع کنم، تو پاپ کالچر هم خیلی قصه تاثیرگذاریه. تو ادبیات، داستان‌های کوتاه، نمایشنامه‌ها، موزیک ویدیوها، رفرنس‌های خیلی جالبی و به اون داستان. برای مثلا امیرحسین درفشه یکی از عکاس، ویدیوگرافر، فیلمسازای ایرانی، تو یکی از موزیک ویدیوهاشون داستان رو کامل بازسازی کرده بود و موزیک ویدیو خیلی جذاب و جالبی هم شده بود. چقدر جالب، نمیدونستم. حتما بهم نشون بده. آره حتما. من دورنا ندارم الان اینجا بهتون نشون بدم، ولی یه طرحی که خیلی نزدیک دورناه بیسش، ولی خودم خیلی دوستش دارم. این من اول باز نشدهشو ببینین. این پرنده است که خب یه طاووسه و خب از لحاظ تکنیکی و تاهایی که داره نزدیک دورنا هم است. خیلی وقتا که حوصله داشته باشم خب زیاد اوریگامی منور هدیه میدم به آدمای آشنا و غریبه. توی 1 سال 2 سال اخیر این یکی از اونایی شده که وای میسه رو میز باز شدهش. فکر کنم بذارم اینجا رو گردو. بذار رو میز ببینیم. آره چه جالب. آره این یکی از اوناییه که خیلی دوستش دارم. قبلا حفظ نبودم، چند سری درستش کردم، اخیراً فکر کنم در 1 سال اخیر دیگه زیاد هدیه دادم، حفظ شدم. چرا انقدر اوریگامی اهمیت داره؟ چرا اصلا اوریگامی اهمیت داره؟ این هنر، اسمش باید هنر بذاریم، چی باید بذاریم؟ اصلا معنی اوریگامی چیه؟ اوریگامی واژه ژاپنیه. یکی از دلایلی که خب ژاپنی‌ها در واقع برندش رو بردن به خاطر همین واژه است. اوری یعنی تا زدن، گامی هم یعنی کاغذ. این ترکیب شده کاغذ و تا دیگه. توی زبونهای دیگه هم حتی آلمانی همین، ما تو فارسی هم داریم کاغذ و تا، یا مثلا توی آلمانی هم همین ترجمه لفظی اونجا داریم، توی انگلیسی پیپر فولدینگ. ولی خب همه اکثرا به اسم اوریگامی میشناسنش دیگه. در مورد اینکه چرا اهمیت داره، میگم کل اپیزود امروزمون قراره که راجع به این صحبت کنیم و گوشه‌های مختلفش رو ببینیم که چرا جذابه یا چه کاربردهایی میتونه داشته باشه یا چه اهمیتی داره. یه تکنیک اوریگامی مثل سفالگری، مثل سرامیک، مثل رانندگی، صنایع دستی باید در نظرش بگیریم، یعنی یا به عنوان یه مهارت داری بهش نگاه می‌کنی؟ به صورت کلی‌تر دارم به عنوان یه اسکیل و مهارت میبینمش دیگه. ولی خب اگه بخوایم بیایم همسایه‌هاشو نگاه کنیم، میتونه صنایع دستی باشه، ولی خب فقط صنایع دستی نیست. ریاضیه، هندسه است، تراپیه، یه کار چجوری اصلا به مدیتیتیوه. وجود اومده بوده؟ برای سرگرمی ابداع شده بوده؟ تاریخچه مکتوبش مثل این که برمیگرده به 400-500 سال پیش. توی سری اسناد کاغذی ژاپنی این همون دورنا تصویرش بوده. هیچ کم نمیدونه کی اینو طراحی کرده اولین بار و تعداد اوریگامی ها محدود بوده. یعنی شاید زیر 50 تا اوریگامی بوده که داشته میچرخیده تا کی؟ تا 100 سال پیش. و تا اون موقع اوریگامی خب یه تفننی بوده که سینه به سینه نقل می‌شده و آدما به هم دیگه یاد میدادن. اینکه آیا ژاپنیه، من شنیدم به عبارتی حتی از چین اومده. خب این سند مکتوب که توی ژاپن بوده هست. من خیلی هم عمیق و دقیق توی اون هیستوری اوریگامی به این معنی نشدم، ولی خب تعبیری که میگن از کاغذ، کشف کاغذ، پاپیروس فلان 1000 سال قبل رو هم خودم شخصا اونقدر به دلم نمیشینه، نمیچسبه. نه اینکه قبول ندارم. یعنی همچین فرضیه هم وجود داره که از زمانی که کاغذ به وجود اومده یه تایی بوده و بعد خب اینجوری. من خب به هر حال شما یه صفحه‌ای داشته باشی، پارچه‌ای داشته باشی، لباس رو هم اگر بخوای در نظر بگیری، خب یه تایی، یه خط تایی داره دیگه. اگه بخوایم اونقدر ابسترکت کنیم ماجرا رو، خب خیلی دیگه رفتیم عقب. واسه همین دورنا شاید گفتی ریاضیه. منظورت چی بود از اینکه اوریگامی ریاضیه؟ هر تایی که میزنی کاغذ تو یه خط تا داری ایجاد میکنی. خب یه هندسه‌ای داره اون. این هندسه و در واقع قابل مطالعه است، قابل شبیه سازیه و قابل طراحیه. همونطور که تو هندسه اقلیدوسی اگه یادت باشه میگفتن یه زاویه رو با خطکش و با صافکش و پرگار چجوری میتونیم به 2 قسمت مساوی یا 3 قسمت مساوی تبدیل کنیم.
اینجا هم با زاویه سر کار داری، با خط سر کار داری، با نقطه سر کار داری. تمام اینا هندسه است و خیلی از هندسه های معروف رو میشه بازسازی کرد. کما اینکه ما سال 2014 من و کیومرس دوستم که توی دانشگاه تهران اونم ریاضی میخوند، سال بالایی من بود، یه موزیسین امریکایی، اونم همسن و سال خودمون بود، اون موقع 20 و چند ساله، 23 4 سالش بود. نشستیم یه مقاله‌ای نوشتیم. ما معلم بودیم تو مدارس و هندسه رو با اوریگامی یاد میدادیم. چجوری این کارو می‌کردید؟ شکلا رو اوریگامی درست می‌کردید مثلا؟ توضیح می‌دادید به مسئله های بچه‌ها؟ هندسی رو روی کاغذ ترجمه یا تعبیرش رو می‌آوردیم اونجا و بعد خب محاسبه داره دیگه. تو هر آنچه که توی هندسه مسئله طرح می‌کنی، ایکس رو پیدا کن، این زاویه رو پیدا کن، این شکل رو بساز، این کار رو انجام بده، اونجا هم همونه. به عنوان مثال اگر یک کاغذ مربعی داشته باشی، بذار ببینم اینجا هست، از پشت داره، چون وارد داریم ریاضی میشیم و کنجکاوی کردی، اگه بخوای یه زلی رو، یعنی 4 تا زل داره اینجا دیگه، خب اگه بخوای یه زلی رو تقسیم بر 2 بکنی، خیلی کار راحتیه. این نقطه رو میرسونی به این نقطه و تو این رو تقسیم بر 2 میکنی. اوکی. و اینجا ما زاویه 90 درجه داریم. هر زاویه دیگه ای هم داشته باشیم اگه بخوایم اینو تقسیم بر 2 کنیم، کار راحتیه. این زل رو میرسونیم به این زل و این رو تا میزن. ولی اگه بخوایم تقسیم بر 3 کنیم چیکار باید بکنیم؟ چه زل رو و چه زاویه رو. این یه مسئله هندسه است دیگه، این یه مسئله ریاضیه دیگه. و این راستش لازم میشه و کاربرد داره توی طراحی مدل‌های اوریگامی. من الان اینجا یه مدل اوریگامی دارم که حالا نصفش تا وایس، خورده. مدل‌های اوریگامی منظورت چیه؟ اوریگامی یعنی مثلا همین این یه مدل اوریگامی. آها، به هر آره. طرحی Object. که فهمیده. آره. این حالا نصفش تا شده. می‌تونیم با هم وزده؟ کار. این خب یکی از اون سورپرایزاییه که من تا میزنم و تا آخرش هم کسی متوجه نمیشه چیه. ببین این ضلع پایین تقسیم بر 3 شده. خب درسته. و این یه روشی داشته که این رو تقسیم بر 3 بکنی. خب این یه مدل ساده‌ایه که از تقسیم بر 3 داره استفاده می‌کنه و کلی محاسبات دیگه و پیچیده‌تر وجود داره. تد تاک هست راجع به این که ما اگر بخوایم فرضاً یه عقرب درست کنیم، چجوری اینو باید بیایم ساده سازی کنیم به یه گراف یا یه اسکلت درختی، اصطلاحاً استیک فیگر بهش میگن، و بعد اون استیک فیگر چجوری روی کاغذ پیاده سازی میشه. حالا اینا دیگه خیلی تکنیکال میشه. خب وایسا. آره. من نکته‌ای که الان برداشت کردم اینه که از اوریگامی برای حل مسئله‌های پیچیده هندسی دارن استفاده میکنن. یکی از کاربرداشه دیگه. یکی از کاربرداشه. یعنی همونطور که توی انیمیشن، توی ساخت انیمیشن دیروز داشتیم با آریان صحبت میکردیم، میگفتش که ریاضیات و کامپیوتر ساینس باعث شد که صنعت انترتینمنت و فیلم سازی و انیمیشن سازی رشد کنه و بره بالا. نمیتونیم بگیم که کامپیوتر ساینس در خدمت در واقع انیمیشن. یکی از کاربردهای اون کامپیوتر ساینس و اون الگوریتم‌ها و کارهایی که دارن میکنن اینه که خب تو وقتی که بتونی یک حجمی رو یا یه شیتی رو شبیه سازی کنی، از اون میتونی توی معماری استفاده کنی، میتونی توی ایربگ مثال معروفیه. ببین تا میشه مدل اوریگامی هر چیزی که تا میشه دیگه. ببین هر آنچه که مسئلهش تا باشه رو به عبارتی توی تعریف مدرن میگن اوریگامیه. کاری نداره متریالش چیه، کاری نداره برش داره یا نداره، کاری نداره که شیپ اون متریال به چه صورته. اگه برش داشته باشه باز اوریگامی حساب میشه. رابرت لنگ که یکی از در واقع پیشتازهای اوریگامیه یه تعریفی داره که اون خیلی باز در نظر میگیره، ولی تو اگه خیلی بخوای محدودتر اینو کاتگورایز کنی، اگه برش داشته باشه باز دوباره اون خودش ژانر خودشو داره. ما تو اوریگامی، اوری تا بود، گامی کاغذ بود، برش و تا میشه کیریگامی. بعد پاپ آپ هم تکنیکای مشابهیه. این اسم گذاری‌ها به نظرم بسته به اینکه با چه مخاطبی در ارتباط هستی و تو چه کانتکستی هستی میتونه خب بازتر بشه یا میتونه مثلا ساده‌تر یا محدودتر بشه دیگه. خیلی‌ها شاید در واقع سختگیرانه به قضیه نگاه کنن و بگن که آقا نه، اوریگامی یعنی این که تو یه کاغذ مربعی رو برداری و مثلا با این تاهای به خصوص هم تا بزنی، از این تاهای پیچیده‌تر فلان هم استفاده نکنی و باهاش شکل تو بسازی. من دغدغه‌م نیست که این تعریف رو خیلی دقیق بهش برسم یا اصلا داشته باشم واسه خودم، چون مسئله‌ام در واقع اون بازی واژه‌ای یا اون هیستوریه یا اون کاتگوری نیست. ببین اکثر اوریگامیای در واقع توی هندسه حجمی، چند وجهی‌ها
و اوریگامی تخت هندسی هستند. یه هندسه پیچیده تری داریم به اسم هندسه فرکتال. بله. خود متشابه. توی مثلا فرکتال توضیحی که میگن توی موجودات زنده ریزترین جزءشون که با تکرار خودش داره کل رو میسازه به اون فرکتال میگن. یعنی یک بخشیه که دائم داره تکرار میشه و تو همه جا داری میبینیش. یعنی مثلا تو سلول زیر میکروسکوپ وقتی میری میبینی اون مدلیه، تو کهکشان وقتی میری میبینی این مدلیه. تعریفش اینطوریه. حالا هندسه‌اش اونو تو توضیح بده. هندسه فرکتالی چیه؟ توی هندسه این پترن های هندسی که خود متشابه هن، سادهش اینه که تو هر چی زوم میکنی اون جزءه رو میبینی توی لایه های مختلف. اگر حالا شکل اسپیرالی داره، اگر شکل های مختلف، مثلا کلم بروکلی مثال جالبی از مثلا فرکتاله که با میکروسکوپ یا با حالا لنز خیلی زوم میکنن، بعد میبینن که یه شیپ اینجوری مخروطی داره، بعد میان بیرون مینا بازم همون مخروطی داره تا که هیچ وقت این تموم نمیشه، تو خودش هی داره این تکرار میشه. اون هندسه رو ما گفتیم که چجوری میتونیم به بچهای راهنمایی آموزش بدیم، چون هندسه انتزاعی و پیچیده‌ایه، ولی اگر که تو با دست خود بسازی اون فرکتال رو، یعنی هی داری تا میکنی و میبینی توی خودش داره تکرار میشه، یعنی با دستت داری لمس میکنی اون هندسه فرکتال رو، بعد تو نتیجهشو داری میبینی و خب یه لول دیگه ای از ارتباط با اون مفهوم پیدا میکنی. حالا دیگه میشه تکنیک این که چجوری این رو تبدیلش کنیم به مسئله ریاضی، طرح درس، چجوری ارزیابیش کنیم. اون مقاله داشت به تکنیک‌های در واقع که ما توی کلاسامون داشتیم برای بچهای راهنمایی، خیلی هم محدود بود، چند تا در واقع مجموعه مسئله رو مطرح کرده بودیم. گفت دیزاینی که توی کلاس استفاده می‌کردیم یکی از دیزاین‌های معروفش دیزاین خود کیومرث بود. طرح داشت؟ آره دیزاین خودش بود. یه سری کیوب کوچیک بود، مکعب‌های کوچیکی بود که اینا رو میچیدی کنار هم، بعد چینش اینا بزرگتر و بزرگتر میشدن و حالا اصطلاحاً از مثلث سرپینسکی، پترن مثلث سرپینسکی استفاده میکرد توی یک حجمی. آخه خیلی مدل باحال و ساده‌ای بود، با همه میشد ساخت و کلی مسئله محاسباتی که آقا این توی مثلا ایتریشن سومش ارتفاعش چقدر میشه اگر ذیل مثلا عنصر اولیه اینطوری باشه. ما اون ارائه دادیم دانشگاه توکیو سال 2014 تو در واقع همایشی که هر 4 سال یه بار توی یه کشوری توی دنیا جمع میشن و مقاله علمی رو توی زمینه معماری، تاریخ، ایژوکیشن، کامپیوتر ساینس، انجینیرینگ، آرت ارائه میدن و یه مقاله مرتبط به اوریگامی. آره. یعنی همه آدمایی که دارن کار آکادمیک علمی میکنن مقاله هاشون رو اول سابمیت میکنن، یه عده‌ای حالا به پرزنتیشن میرسه، یه عده‌ای به پابلیکیشن میرسه. مقاله ما مثلا اون سال توی اون کتابه چاپ شد که اسم کتابه هست 6 آزمی. آزمی هم مخفف فکر میکنم اوریگامی ساینس متماتیکس انجینیرینگ، که آقا ششمین کتاب اوریگامی ساینس متماتیکس انجینیرینگی که همه مقالات رو توش داره. چاپش هم انجمن ریاضی امریکا در واقع انجام، امریکن متماتیکال سوسایتی. اینو نشونت بدم رسید داشتم تا میزدم. الان تموم شده؟ آره خیلی وقته. حدس بزن این چیه؟ نه لباسه؟ لباس نیست. خب الان اینو رونمایی میکنه. یه لبه. ما چون اومدیم اینجا پر حرفی کنیم. چقدر بانمک لبه. بذار رو میزینم. برای که تکون میخوره. آره دیگه اصل لطفش اینه. من از اینا درست میکنم پشت قاب گوشی میذارم، آدما رو میبینم بهشون هدیه میدم. تو با بچه هم اینو ساخته بودی دیدم. بله. آره. این بهترین اوریگامیه که میشه زیر 5 دقیقه ساخت با فاصله. آره. دیزاینش برای کسی معروفه؟ اسمشو فراموش کردم ولی این دیزاینر داره. آره. جدید منظورم یا از این چیزای قدیمی؟ نه خوب شد اینو گفتی. اون اوریگامیایی که دیزاینر ندارن معمولا خب همین که میگی قدیمی ان، میگن ترادیشنال اوریگامی، سنتی، اوریگامی سنتی. ولی اینایی که خب جدیدترن دیگه دیزاینر دارن دیگه. از جمله این فکر میکنم این طاووس هم داشته باشه، مطمئن نیستم. جالبه. ما متوجه شدیم که اوریگامی یه مهارتی بوده توی تا زدن کاغذ که آدما از 300-400 سال پیش برای سرگرمی داشتن انجامش میدادن، ولی تو 100 سال اخیر استفاده های دیگه‌ای ازش داره میشه. آره. زمانی که علم رفت سمت این که فضای بینارشته‌ای شکل بگیره و علوم مختلف بیان داده‌های خودشون رو با هم در میون بذارن و از هم کمک بگیرن برای توسعهش،
اوریگامی نقش جالبی رو ایفا کرده توی ریاضیات برای اینکه حتی مسائل پیچیده رو ساده تر کنه. توی صحبتات در مورد این رویداد 4 سال یه باری که برگزار میشه اشاره داشتی که میان لحاظ ریاضی، تاریخی، معماری، تاریخش کجا بود؟ هیستوری آف اوریگامی دیگه، کسی که مورخ. خود تاریخ. فکر کردم مثلا تو چه میدونم اکتشافات تاریخی و اینا هم از اوریگامی دارن استفاده میکنن. این اون کتابچه مجموعه مقالاتیه که توی اون حوزه ها منتشر شده. آدمایی که توی مثلا انجینیرینگ، مکانیکال انجینیرینگ مقاله میدن با موضوع اوریگامی، اگه اونجا حالا ارائه بدن، سابمیت کنن و پرزنتش کنن، اون مخاطبا هم خب همه اونایین که اوریگامی براشون جالبه دیگه. خیلی وقتا میبینی اون مقاله اصلا تو همایش‌های معماری داره اصلا منتشر میشه، یا همایش نمیدونم مکانیکال انجینیرینگ داره ارائه میشه. واسه همین اینطور نیست که همه مقالات اوریگامی که در دنیا منتشر میشه داره اونجا ارائه میشه، ولی خب چون همونطور که خودت گفتی کامیونیتی خیلی کوچیکی داره، اونا خب جمع میشن همو ببینن، یه بهونه‌ایه که همدیگه رو ببینن، همین که بشنون صحبت‌های همدیگه رو و ببینن که چه جوری میشه. و چرا انقدر اهمیت پیدا کرد؟ این اتفاق خاصی افتاد؟ ببین یادت گفتم حالا اون هیستوریش خیلی دقیق نیست. از اونجایی که دیزاین اوریگامی جدید شروع میشه برای من جذاب میشه اتفاقا. یه آقایی به اسم آکیرا یوشیزاوا، یک تنه، این ویکی‌پدیا شدن، توصیه میکنم ببینین، واقعا عجیب غریبه، من هنوز باورم نمیشه. این یک تنه اومد اوریگامی رو اینجوری کند از زمین بالا و تو ویکی‌پدیاش 150,000 مدل اوریگامی دیزاین کرده. تو چند سال؟ فکر کنم 95 سال زندگی کرد بدون توقف. دوست داشت که این فرهنگ ژاپنی رشد کنه. خب یعنی اوریگامی رو از اون حالت دورنا، فکر کن زیر مثلا 100 تا زیر 50 تا مدل، تبدیل کرد به تکنیکی که انواع و اقسام تکنیکایی که الان ما میشناسیم و حالا راجعش صحبت میکنیم احتمالاً جلوتر، اینا خب یک کاتگوری محسوب میشن از اوریگامی دیگه. تمام اونا رو کشف کرد یک تنه و هنوز که هنوزه آدمای دیگه دارن ابداع کرد، چون کشف که نیست، نبوده دیگه، خودش درست کرده کامه. ببین من خیلی جنس دیدگاه هم نسبت به اوریگامی اینه که کشفه توی کاغذه، تو باید پیداش کنی. میفهم چی میگم؟ آره کاملا. از این زاویه نگاه میکنی متوجهم. ما خودمون برای ایده ها خیلی اوقات هم چیزی داریم. ولی نکته خیلی جذاب و جالبیه، یه هنر صنعتی که مثلا فقط 50 تا طرح 60 تا طرح بوده، داخلی بوده دیگه، تبدیلش کرده به یک هنری که صادر کننده فرهنگ ژاپنیه و تازه تونسته کلی هم کمک برسونه به آدمای مختلف توی فضاهای مختلف، توی صنایع مختلف حتی. البته که فقط توی ژاپن نبوده، به موازاتش میگن تو اسپانیا بوده. آره توی آلمان بوده، چین بوده، جای مختلف بوده. خب ولی هیچ دیزاینری مثل این که قبل از یوشیزاوا لااقل سندش نیست که تو اون میگم پدر اوریگامی دیگه به اون آدم. کی فوت کرده؟ مثلا 50 ساله؟ نه تازه فوت کرده. آره. یا 2005 فوت کرد یا 95 خاطرم نیست. فکر کنم 95 فوت کرد. آره تو سن 90 سالگی 95 سالگی فکر کنم 2005 به مناسبت 100 سالگیش بعد فوتش مثلا یه بزرگداشتی گرفتن و اینا. خیلی آدم عجیبیه. بعد بیایم جلوتر یکم، فکر کن حالا این دهه مثلا 30-40 اینا شروع شده. باز گفتم آلمان و توی بحبوحه جنگ جهانی و اینها مدرسه باهاوس، جوزف آلبرس که در واقع یکی از فکر کنم حتی جزء بنیانگذارای مدرسه بوده علاوه بر مدرس، که حالا کتاب رنگش معروفه، رنگ‌های مختلف رو هم گذاشته و کمتر کسی میدونه که این آدم یه کورسی داشته که با کاغذ یه روز میاد با یک بسته کاغذ میذاره روی میز برای شاگردام و میگه این یه متریال ارزونه و ما نمیتونیم خیلی مثلا ویست کنیم متریالا رو، باید با این کشف و ابداع و نوآوری کنیم، هر کاری میتونید با این متریال بکنید. و اون هم هنوز که هنوز ببینید دهه 30 40 50 یه سری از تکنیک‌های معروف اوریگامی که هنوز کلی کاربرد دارن، هندسیان و توی صنعت هوا و فضا دیده میشن. و از همه مهمتر و جالبتر به نظر من کرو اوریگامی. یعنی ببین تو اینا، من اینو بازش کنم برات، مثلا بیا اینو بازش کنم ببینی خط خوب بشه، همه برات تا بزن میشه، هیچ مشکلی نداره، راحت تا میشه. ببینی همه تاها یه سری صافه. خط صافه. تو فکر کن این خطه کمان باشه، کرو باشه، تو تا زدن همچین کاری کنی میشه مگه؟ آره میشه. بعد واقعا یک دنیای متفاوتی از مدل ها باز میشه و
اونا صرفاً با با بازی دسته اون تا زدن میتونی آره کمانی میتونی هم چیز کنی، میتونی در واقع حالا خط دستی چیز کنی بندازی. یا با یه ابزاری خطکشای این گردی که هست بنزی، یا الان خب پرینت میکنی با دست روی اون میندازی، یا حتی لیزر میکنی یا با کاتر پلاتر. دستگاه هست دیگه الان. و خب قواعدش متفاوته، یعنی اون قواعدی که توی این یکی هست توی اون یکی در جریان نیست، ولی با هم همسایگی هم دیگه رد میشن و به هم دیگه هم ترجمه میشن. این مدل میبینیم که نه. یک زمانی اگه صفحه فقط تخت بود، اومد رفت سمت این که باهاش برای سرگرمی یک سری طرح‌ها، شی‌ها، اشکال ساخته بشه و بعد اومدش حتی نگاهه رفت سمت این که فضا رو سه‌بعدی ببینه، بتونه کرو ایجاد کنه و بره سمت این که یه سری خروجی‌های عجیب غریب‌تر داشته باشه. حالا گفتی که الان دیدم اینجا مثال داریم. این یکی از اون مدلاییه که در واقع به اسم 2 نفر هست. یکیش همین جوزف آلبرسه که هست که عکسش که آقای همچین دیزاینی رو درست کرده، لااقل ساختارش یکی اگه زاویه‌اش دقیقاً این نیست. این بهش میگن مپ فولدینگ. از طرفی به اسم یه آدم ژاپنی، مهندس ژاپنی دیگه به اسم میورا هم هست، بهش میگن میورا فولد. یعنی جفت اینا رو شاید بزنیم بیاد. و اینطوریه که تو اگه بخوای صفحه‌های خورشیدی تا بزنی، ماهواره‌ها و فضاپیماها اینا همشون میتونی همچین چیزی رو درست کنی. حالا ببین اینجا رو می‌بینی این 8 هفتی‌ها. خب تو فکر کن به جای اینکه این اونجوری خط صاف باشه، یه کمان، یه سینوسی باشه. خب اون اونجا دیگه کرو اوریگامی ده. جالبیش اینه که توی اون حالت این خطا رو دیگه نمیخواد. این خطایی که از بالا دارن میان. یعنی تو فقط اون سینوسیه رو داشته باشی. چجوری جمع میشه؟ خب شاید سخت باشه تصورش، ولی نکته اصلیش همینه دیگه. نکته اصلیش اینه که تو وقتی کرو داری یه کیفیتی رو به تو میده که مشابه اینه، ولی به جای اینکه اینجوری شکسته باشه داره با چیز کار میکنه. یه ذره دقیق‌تر برامون تکنیکا رو معرفی می‌کنی؟ آره ببین، ساده ترینش میشه اوریگامی ریپرزنتیشنال یا شکلایی که هستن واضح نگاش میکنی میفهمی که یه طاووسه یا یه پرنده است، لااقل اگه متوجه نشی. اینا در واقع نمایش دهنده یک آبجکت مشخصی هستن. اغلبشون ساده است، نه همشون. خیلی وقتا میتونه یه طاووس با تمام جزئیات و بسیار بسیار پیچیده باشه و خب این یه کاتگوری از اوریگامیه. حرفی راجع به این که این چقدر ساده است یا پیچیده است لزوما نمیزنه. میتونه انقدر پیچیده باشه و انقدر به رئالیسم نزدیک بشه که تو فکر کنی که این اصلا یا انگار 3D پرینت شده، انقدر دقیقه، یا مثلا امکان نداره این یک ورقه کاغذ باشه و تا شده باشه. این یک کاتگوریه. نمایشی برای اینکه تو نمایشگاه‌ها نه. صرفاً ریپرزنت میکنه یه آبجکتی رو. یعنی مشابه تشخیص اینستالیشن‌ها و مجسمه‌ها و این چیزایی که از تکنیک اوریگامی دارن استفاده میکنن و توی نمایشگاه هنری استفاده میشه نیست. اون کاربردشه دیگه. ما داریم راجع به تکنیک‌ها و کاتگوری‌ها حرف میزنیم. حالا تو میتونی اینو نمایشگاهیش کنی، پرزنت بزرگ بسازی و لایتینگ بذاری روش و مثلا یه اگزیبیشنی داشته باشی. میتونی هم در واقع انتزاعی ترش کنی. این طرح که اینجا دیدی خب هندسی و انتزاعی تر بود و به این تکنیک میگن معمولا تسلیشن. باز اینا جزئیات داره، من کلیشو دارم میگم. تسلیشن به این دلیل که اینا قابل تکرارن، یعنی تو کاغذ بزرگتر برداری یا این اجزای موتیف اینو ریسترش کنی میتونی ادامه بدی، هیچ وقت تموم نمیشه. محدودیت زمان تو، مهارت تو و متریال توه. میتونی پیکسلاتو کوچیک‌تر بکنی یا بزرگتر بکنی. این تکنیک یکی از کاربرداش اینه که مثلا تو پلیسه های لباس، حالا اون اصلا میتونه حجمم اینطوری داشته باشه، حتما لزوما صاف نباشه. یه طراح گرافیک دیزاینی از این پترن به عنوان پوستر نمایشگاه یا پوستر در واقع اون ایونت استفاده کرده بود، پرینت کرده بود. چاپم بخوره تا بخوره برای خودش قشنگ یه حجمه. بعد داشتی فشن اوریگامی هم میگفتی، برای من جالب شد چون دقیقاً اون لباسایی که از اوریگامی استفاده میشه تو دیزاینش پارچه رو دقیقاً همچین کاری میکنن دیگه. ساندویچ همین 2 تا کاغذ و تحت فشار دمای به خصوصی اون پلیسه ها رو بهش میگن که اون تکنیک پلیسه هم خیلی قدیمیه. تاریخچه‌ش رو دقیق نمیدونم که به چه صورته. حالا حتی اون پلیسه ساده‌ای که بالا پایینه نه، اونا داشته اونجا استفاده می‌شد. حالا تو طرح جدید دیزاین کنی، ما این مهارت رو هنر بدونیم یا علم بدونیم؟ جفتش هست. یعنی اصلا امکان نداره که تو اینا رو بتونی بگی که این هنره یا علمه و دیزاینه. این ستای ایناه. چون که اگه هنر خیلی ببریش سمت هنر، شاید اون بخشی که یک هنرمندی میخواد یک پیامی رو برسونه یا یک
حسی رو منتقل کنه خیلی بزرگتر بشه، فارغ از اینکه اون آبجکت چیه، اون طرح چیه یا چه مسئله هندسی ریاضی اون زیر حل شده. ولی تو دیزاین انگار بینابینی بین هنر و علم در واقع تئوریتیکال ایستاده و تو هم همزمان داری یه تنه‌ای به هنر میزنی و هم داری از اون تکنیک و علم استفاده میکنی. من خودم مثلا همه دیزاینام هندسیه. خب من اگر که مینیمومی از شهود حداقل توی اون هندسه نداشته باشم، منظورم محاسبه نیست، تو یه موقع‌هایی شهود پیدا میکنی نسبت به اون هندسه بدون اینکه حتی بتونی جزئیات اون هندسه رو بدونی. من یه مثالی که میزنم، نمیدونم چقدر ممکنه ارتباط برقرار بکنی باش، رانندگیه. تو وقتی رانندگی میکنی ممکنه یه راننده خیلی خوبی باشی که صداها، حس فرمون زیر دستت، تایر جاده، همه اینا یه شهودی رو به تو بده که من که کنار دستت نشستم تو ماشین تو نشستم متوجهش نشم و تو میتونی خیلی روون و راحت اون ماشین خودتو برونی تو خیابون یا جایی که هست. مهارت دیگه. هیچ کدوم از اون دیتیلای موتور و اون مهندسی رو ندونی ولی استفاده داری، شهود پیدا کردی نسبت به قضیه. توی اورگامی هم خیلی وقتا ممکنه اینجوری باشه، تو ممکنه اون کور اصلی و اون پایین تمام اون چیزای تئوریکالیش رو متوجه نشی، ولی اگه داری دورنا میسازی داری از تقارن استفاده میکنی. اینجا اگه داری از یک هم چیزی استفاده میکنی داری یه حرکت افقی رو به یه حرکت عمودی تبدیل میکنی. من دارم این 2 تا صفحه کناری رو میگیرم تکون میدم، این لبه داره از بالا پایین باز میشه. یه مکانیسم دیگه. آره آفرین، یه مکانیسم توی خود پکیجینگ دقیقاً خیلی کامل داره استفاده میشه دیگه. تتراپک فراخوان نمیدونم هنوزم میده، ولی من خاطرم هست که تتراپک به طور خاص به کامیونیتی اوریگامی میگفتش که ما یه همچین مسئله‌ای داریم، مثلا شما بیاید براش پروتوتایپ کنید. و همین الان هم نگاه کنی پکیجینگ های تتراپک یه پله جالب‌تره، هم تو مهندسی اجراش هم تو شکلش، کیفیتش. حتی جالبه که اونا سراغ اون رفتن. منتها شما اوریگامی های حجمی هم داری که گفتم چند وجهی ها هستن. من 1-2 تا مثال اینجا آوردم. این 30 تا تیکه کاغذه که بدون چسب توی هم قفل شده، یعنی مکانیسم قفلش هم با تا زدن تو هم گیر کردن. بذار ببینم یکیشو میتونم باز کنم. خب خراب میشه کلش که. خراب نمیشه، باید حوصله کنم داره قفلش کنم. بذار من اینو اگه بگیرم اینو باز کنم تو یه قطعهشو ببینی، این یه قطعه از چیزیه که اینجا بعد زبونه داره، این زبونه ها پا میشن میرن تو هم دیگه قفل میشن و این شکل رو میسازن. جالبه تو همت هم یه همچین هندسه‌ای یه به صورت فلزی گذاشتن تو اتوبان، کنار اتوبان هست، هر کسی از اونجا رد شد میتونه دقت کنه اینو ببینه. اینم این حتی داریم میگیم که با کاغذ، با درک اوریگامی مهارتش، تو میتونی بیای بدون استفاده از چسب اشیاء سه‌بعدی بزرگتر رو هم بسازی. این تو میتونی اینو 3D پرینت هم کنی. این هندسه وجود داشته از قبل، چیزی نیست که اوریگامی تولیدش کرده. خب ولی جذابیت این که آقا تو بدون چسب و قشری داری پروتوتایپ میکنی. الان همینو متریالو عوض میکنیم، فلز میکنیم، سازه معماری بزرگش میکنیم. همینو با همین مهارت تبدیلش میکنیم به ساختمانایی که تو آینده میخواد ساخته بشه بدون اینکه بخواد اتفاق خاصی بیفته. یه روش فکر کردن و پروتوتایپینگ دیگه. تو همونطور که وقتی نرم افزار 3D ریاضی بیشتر، آره اینا خب خیلی بیس ریاضی داره. این خب نه خود اوریگامی منظورمه. آره نمیتونی جدا کنی از ریاضی دیگه، چون کامل هندسه است دیگه. کامل هندسه است. تا زدنه، توی هم چفت کردنه. آره دقیقاً. یه دونه دیگه مثال اینجا دارم کوچیک‌تر، اینم 30 تاییه. این تکنیک حجمیه رو اغلب چون داره از چند تا کاغذ استفاده میکنه بهش میگن ماژولار. تو از ماژول‌های جدا جدا توی قفل کردن هم دیگه استفاده میکنی و اینا از لحاظ ساختاری یکی ان، ورییشن‌های هم دیگه محسوب میشن. اینا چرا همون نمایشی ها نیستن؟ چیو داره ریپرزنت میکنه به نظر؟ یه حجم هندسی دیگه، ابسترکت دیگه. یعنی مثلا حیوان نیست، برگ نیست، گل نیست. اونا حتما باید از اون جنس باشن. میگم من خیلی اینا چی میگن؟ به این تکنیکه میگن ماژولار اوریگامی. به این حجمه چی میگن؟ میگن یا 12 وجهی منتظم یا 20 وجهی منتظم ساختارش. مثل برفه. آره. یه تسلیشن دیگه هم اینجا دارم راستی. اینم پشت و روش یه حالت. این یه کاغذ بدون برش و اینا، میبینی این پیکسل مربع شده، یه 500 تومانی بوده تا شده. اینو من
دیدم تو لباس زیاد دیدم، بعید تو نیست. معماری هم آره. زیاد دیدم. پوسته‌های ساختمونا رو آره احتمالاً ستاره. چارپریه. آره از این آره. ستاره مال شبدر معماری میگن، چی ایرانی. میگن؟ آره ببین شکل نهاییش که خب خیلی چیز عجیبه، یه سری مربع کنه، اون تایل دیگه یه سری مربع، ولی روش رسیدن بهش یا فرایندش کاملا فرایند خاص و یونیکیه. باحاله. جالبه. اینم ببین دی ان ای با یه سری خطای خیلی ساده، یه مستطیله، یه سری خطای ساده داره، این شیپ جمع میشه؟ اسپیرال تا فکر کنم این آره جمع شد. بیا خیلی باحاله نیست؟ یه سری تاهای به این سادگی یه همچین نتیجه‌ای دارن میده. این کار یه هنرمند آلمانیه به اسم رابین شولز. دوست منه که تخصصش درست کردن این طرح‌های در واقع تسلیشن خیلی کوچیکه. اینم با تاه؟ یک ورق کاغذه. اینو از پشتش نور بگیریم بالاتر هم میشه. الان نور رو ردیف می‌کنیم. بذار ببینم از نزدیک. امضا هم کرده. آره دیگه 2019 اینو تا زده، فرستاد برام، رسید دستم، منم قابش کردم. هیچ برشی نداره. بعد بین هر کدوم از اون فاصله بین دوتا گریدا فکر میکنم 1 میلیمتر فاصله است اگه مشخصه، و تک به تک اینا رو ریز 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 تا زده. بعد جهتشون از این نور استفاده کنم معلوم میشه. بذار این وریش هم بکنم چون دو طرفش یه ذره پایین بده. از پایین که زاویه میدی سایه‌ها تازه اونا تای رو هم افتاده است. آره اون گریدایی که در واقع مثلثیه گریده اصطلاحاً، ولی اون نوارای کاغذی روی همدیگه افتادن مثل یه بافتن. به این تکنیک چی میگه؟ تسلیشنه. اینم تسلیشنه. آره. این فقط توی این یکی اینا روی هم نمیافتن لایه ها، توی این یکی رو هم میافتن دیگه. اونو با مداد یه تای اونو تای با دست زده همه رو. خیلی این کاغذ ریزه. پوستی مگه نی؟ پوستی فکر نکنم باشه. حالی نازک. نه نمیدونم اصلا آخه ببین آره. یه چیزی که خیلی خیلی نازکه. 30-40 گرمه فکر کنم مثلا کاغذه. حالا برای اینکه مقایسه کنید کاغذ پرینتر 80 گرمه 90 گرم. خیلی جالبه. خیلی. دوست آلمانیت گفتی؟ آره رابین شولتز. پس تا الان ما میتونیم بگیم 3 تا تکنیک اصلی دیدیم. یا کاتگوری اصلی برای اوریگامی رو دیدیم. یه نمونه دیگه هم حالا اینه. من برای نمایشگاه تست داده بودم تو داده بودم. یه چیز بامزه‌ای که داره. اینم تسلیشنه. آره این بازی سایه و نورش رو نمیدونم. بله متوجه میشم. انگار حجم داره میده. بله آره حجم عوض میشه انگار وقتی که اینو میچرخونه. این بامزه است. خب تا اینجا ما برش نداشتیم دیگه. نه. آره ولی کیریگامی ها برش داره. اگر که شما برش بزنی تو کاغذت، که باز نمونه‌ای که من الان اینجا آوردم محدوده، یعنی وسیع‌تر تکنیک‌های حالا برش و تا و کیریگامی، ولی تو میتونی از توی یه ورق کاغذ یا یه کتاب یا یه کارت پستال یه حجمی رو بکشی بیرون وقتی که برش میزنی. یعنی چی؟ یعنی مثلا این پاپا مثل این پله. تو این صفحه و این صفحه رو که بکشی بیرون اینجوری یه افکت پله‌ای میتونی درست کنی که خیلی هم میتونی باش کار کنی و جزئیات بدی. مثل چی؟ یه کمی که پیچیده ترش میکنی میتونی مثلا 2 استپ پله بدی بیرون. بعد میتونی مثلا یه بنای معماری رو باش کار کنی و اون پله ها الان اومدن این شیب و زاویه سقف رو در آوردن. یا این یکی که فکر میکنم هتل حیات ریجنسی تو امریکا یکی از در واقع حالا اون ساختمان‌های هتلش رو درست کرده. این کار دیزاین یه معمار ژاپنیه که خیلی توی پاپ آپ و پاپ آپ 90 درجه اصطلاحاً، چون این کارتا توی حالت 90 درجه وای میسن دیگه، به کار کردن. اون تا یه تکنیک دیگه که اتفاقا اغلب شناخته شده تره، اون یه کتاب کودکی 380 یه حجمی از تو کتاب میزد بیرون. بگو. کریگامی هم پس زیر مجموعه اوریگامی میشه. اوریگامی هایی که کات میخوره. الان اینجا کات خورده، یه سری تیکه‌هاش در اومده. میگم میتونی اینا رو با هم، همه اینا رو میتونی بگی اوریگامی. تو کامیونیتی خودتون چی میگه؟ اینا هم اوریگامی میگن. پاپ آپ یا کریگامی میگم. پاپ آپ خیلی دقیق تره. پاپ آپ 90 درجه. بعد جدیدتر از این چیه گفتی؟ جدید در کنار این 90 همه این کارتا 90 درجه ان دیگه، میبینی؟ درسته. ولی تو تکنیکی هست که توی 180 درجه، یعنی یه کتاب داری بازش که می‌کنی می‌خوای یه حجمی بزنه بیرون.
اون فکر تکنیک کنم دیدم کتابای جدیدی پاپاپیه آره. که اونا میشه تکنیک پاپ 180 درجه. چیزی که میخوام الان نشونت بدم یکی از بهترین نمودهای پاپ 180 درجه است. این کار چرخ و فلکه روش نمیشه میگورا. ببینیم حالا چیه دیگه. آرتیست ژاپنیه، معمار بوده، هیروکو موموی. من اینو از خودش گرفتم. بعد تمام این رو چه امضا هم زده برات. آره. اونم ببینیم. دفترچه توضیحاتشه. کلندره. خیلی کار سختیه همچین چیزی رو انقدر تمیز تولید کردن، چون خیلی ظرافت و دقت میخواد و واقعا تکنولوژی چاپ خیلی هم کلفته. آره. تقویمه. ولی باز میبینی تا مسئله اصلیشه دیگه. یه نمونه دیگه ای که تو اکسپو بود 2021 غرفه عربستان سعودی یه کارت پاپاپی رو هدیه میداد تو اکسپو دبی. بعد من دیدم خیلی جالب بود برام که از این تکنیک برای تبلیغ استفاده کرده بودن. اینم یه کارت این شکلیه. غرفه عربستان سعودی تو اکسپو دبی همین شکلی یه حجم اینجوری زاویه داره 45 درجه‌ای داشت که آینه داره. این هم اینجوریه که وقتی بازش میکنی یه فضاییه. بعد اون شبیه سازی کرده در واقع اون خود غرفه‌شون اینطوری بود. پاویونشون آره. این همون پاویونه بودش که پایینش یه فضای اینتراکتیوی بودش، آدم کلی ویدیو اینا ازش گذاشته بودن. خیلی تاریخچه خود عربستان خیلی مینی فضاهای زیادی داشت. یعنی تو میرفتی توی یه توری، یه جایی بود مثلا یه مانیتوری کف قضیه و یه جایی بود یه آبشاری درست کرد، اصلا همه چی بود. یعنی من روی یوتیوب که دنبال میکردم اکثر کانتنت کریتوره بین المللی که پاشو بودن اومده بودن، چه میدونم مثلا 1 ساعت ولاگ گرفته بود، 40 دقیقه‌اش توی اون بود، 20 دقیقه‌اش 100 تا غرفه دیگه، پاویون دیگه. خیلی جالبه. اینم از کاربرداشه دیگه. در واقع تو میتونی تو تبلیغات استفاده کنی دیگه. کم کم میره وارد تجاری سازی و پول درآوردن و اینا ازش میشه. کاتگوریام تموم شد یا بازم مدل تقریبا اصلی آره. و کرو اوریگامی، اونایی که در واقع خط تاشون منحنیه. داری نمونه چیزی بهمون نشون بدی؟ ندارم. یا عکسی چیزی بهمون نشون بدی؟ عکس هست آره. اگه سرچ کنی دیوید هافمن کرو اوریگامی نمونه‌های جالبی میاره. یا اصلا کرو اوریگامی CURVE اوریگامی اگه بزنی چیزای جالبی میاره. اونم برامون توضیح دادی که اوریگامی چه تکنیکایی هست، خودش داره توسعه پیدا میکنه، طرح‌ها شکل میگیره تو صنایع مختلف. گفتی تقریبا 100 سال 120 سال حضور جدی پیدا کرده، تو فضای بین‌الرشته‌ای اومده. حالا نمونه‌ای که مثلا داشتیم تو اون حالت مفروشه سرامیکیه، اشاره داشتی که توی پنل‌های خورشیدی که توی خارج از زمین داره استفاده میشه، به خاطر اینکه فضاپیما و ماهواره باید از کوچکترین فضا هم استفاده بشه، پنل‌های خورشیدیشون دارن از اوریگامی استفاده میکنن. تو معماری اشاره داشتید دیگه، توی چه صنایع و چه فضاهای دیگه‌ای از اوریگامی داره استفاده میشه؟ توی پکیجینگ هست، توی فرنیچر، طراحی محصول در واقع به طور کلی، که تو میخوای هزینه لوجستیک تو بیاری پایین و یه چیز تختی رو، یه شیت تختی رو حالا کات بزنی، لیزر بزنی، هر کاری بکنی، بعد ببری یه جای دیگه با تو تایم کم اینو شروع کنی تبدیلش کنی به اون پروداکته، به جای اینکه مثلا یه صندلی رو درست کنی و هر کدوم از اینا توی جعبه‌های بزرگ بخوان برن. مثل ایکیا مثلا اون مدلی داری میگی یا یه جور دیگه؟ مثلا اونطوری، ولی حتی اینکه تو از تو یه شیتونو در بیاری، یعنی مثلا یه شیت باشه. یا حالا تا داشته باشه، پرتی متریالت کم بشه دیگه، به جای اینکه هی تیکه های مختلفه یه در واقع فرنیچر رو از توش بخوای ببری، پرتیشو بیای اپتیمایز کنی و کمش کنی. فرنیچر میتونه باشه، معماری گفتی، معماری رو تو اون طراحی پوشش‌های از ساختمون گرفته تا اصلا طراحی داخلی و اون بخشای زیبایی قضیه و اینها. البته یه نکته تو معماری وجود داره که اومدن از فلسفه اوریگامی تو متریال‌های دیگه استفاده کردن، با فلز کار کردن. شما داری میگین که اوریگامی تا زدن کاغذ مثلا میشه واژش. آره. اصلا تکنیک این مدلی به وجود اومده دیگه. چه ماده‌های اولیه‌ای وجود داره که ما بتونیم اون تکنیک رو روش پیاده کنیم؟ من خودم از فلز استفاده میکنم. توی در واقع نمایشگاه‌ها از استیل استفاده کردم که برای اینستالیشن، یعنی استفاده میکنم برای اینستالیشن آره، که در واقع
پوشش رویش آینه‌ایه، میرور، اونو تا زدم با دست. البته لیزر خورده، منتها این تیکه‌ها جدا نیستن، همچنان اون ورقه استیل یک ورقه استیل و شروع کردم اونو تا زدم. فکر کنم اینجا نمونهش هم داشته باشم. یکم اینا تسته ولی خب حالا بد نیست. این سبزه؟ آره یه رنگی هم خورده، حالا برای اینکه تست رنگ بخوره ولی ترتمیزم نیست. ولی می‌بینی اینا اون خط تایی که من تو کاغذ پروتوتایپ کردم، بعد گفتم اگر با فلز بزنم چه جوری میشه. یا این یعنی قالب داره؟ نه این لیزر شده ولی همچنان یه شیته. یا ببین میتونی فشار بدی صافش کنی حتی. آره دیگه با دست ها میشه. نگاه کن این طرحی که اینجا هست این همینه. آره یه جاییش تو رفتگی بیرون رفتگیش فرق داره، همونه کامل. اصلا اینا همونه. آره پترن همین. یعنی تو میتونی با کاغذ پروتوتایپ تو بزنی بعد بیای رو فلز. قطعاً که خب چیزی که تو تجربه یعنی می‌کنی دو تا لایه است یا لایه؟ نه چیز دو تا لایه نیست، یه دونه است. به همین الانم با این وربری یه خورده حالا فشارش زیاده، ممکن دستم بریده بشه، ولی میتونی اینو صافش کنی. آره اینو برای همون دارم میگم. یا اینم یه پروتوتایپ دیگه است که من اینو درست نکردم ولی کاغذیشو در واقع من دادم. یکی از کمپانی‌های زیر مجموعه تویوتا توی همون همایش اوریگامی که رفته بودیم آشنا شدیم، گفتش که میتونی دیزایناتو بدیم و پروتوتایپ کنیم. بعد اینا توی ساخت قطعات خودرو برای تویوتا خب کار میکردن. تکنیک خیلی فلز و اون روکشی که روی اون فلزا میکشن خب خیلی تو سطح بالا و خوبی بلد بودن اون رو، که خب من تخصصم نیست اصلا. من اون طرح رو که بهشون دادم اینو ساختن. بعد دقت کنی میبینی یه سری چرا وسطش فاصله همون. ببین تو فلز ضخامت داری، وقتی تا میکنی نیاز به فضای باز داری که اون ضخامت اونجا حرکت بکنه. بعد اگرم که اون خط برش رو نزنی اصلا نمیتونی تا کنی، شل میشه دیگه. وقتی اون کل اون خط رو لیزر میکنی بهش اجازه میدی که بتونی با دست تا بزنی، وگرنه خب خیلی سفته نمیتونی با دست چیزی رو تا بزنی، باید پرسش کنی. توی تو برش اینو میخواست؟ تو خودرو استفاده میشه از همچین چیزی؟ خودشون دوست داشتن یعنی میخواستن مثلا توی یه پروداکتی استفاده کنن، تست فلز دادن. این الان خیلی کاربرد به خصوصی نداره، فقط میخواستم ببینن که اگر یه ماژول این شکل بعدن میخواست اینا رو تبدیل به لمپ شید و لایتینگ و اینا بکنه، ولی میخواست ببینن اگر که یه همچین طرحی رو بیاد استفاده کنه چه ضخامتی باید استفاده کنه، چه محدودیتایی داره، جزئیات در واقع مهندسی این که اینا چه جوری باشه، فاصله ها، تمام اینا رو داشت در واقع روش کار می‌کرد. میتونیم بگیم اوریگامی مدل فکری هندسیه که به تو کمک میکنه بتونی تصویر سه‌بعدی حتی روی نقشه ببینی. میدونی دیدنش رو مطمئن نیستم ولی فکر خودتون چجوری طراحی میکنید؟ یه مدلی برای فکر کردن. خب تو وقتی مداد و کاغذ داری یه ابزار و یه مدلیه برای فکر کردن. تو اسکچ میزنی، پروتوتایپ میکنی و اینا. وقتی همونو میای پشت کامپیوتر با موس و کیبورد و نرم افزار سه‌بعدی یه کیفیت دیگه یه رو از فکر کردن داری و اینا لزوما جای همدیگه هم ممکن نگیره. حال متریال عوض شده، به جای کیبورد و موس و مانیتور و نرم افزار شده کاغذ و داری تو دستت میسازیش، مثل یه گل، مثل یه حجمی که همزمانی که تکونش میدی نتیجهش هم داری میبینی و با دستت حسش میکنی. یه خورده توضیحش سخته، یعنی یکم تا زده باشی قشنگ میفهمی که زیر دستت حس میکنی که اون داره چه اتفاقی میفته. واسه همین اون شهودی که پیدا میکنی برای اینکه من یه همچین تایی رو میخوام روش بزنم یا یه همچین حجمی رو میخوام بسازم بعضن قابل توضیح و توصیف نیست، ولی با دستتون کاره رو انجام میدی. شاید مثل موسیقی بشه تشبیه کرد که یه کسی که داره پیانو میزنه انگشتاش روی کلاویه خیلی از جزئیات نواختن اون قطعه موسیقی رو شاید نتونه توضیح بده. اون نوتا ورژن ساده شده و فروکاسته چیزیه که اون داره اجرا میکنه، ولی بعد اینکه خیلی تمرین میکنی زیر انگشتت یه حسی رو داری و با بدنت و با ذهنت و چیزی که داری میشنوی که انگار یکی داری میشی با اون متریال، با اون ساز. تو کاغذم با کاغذ انگار داری یکی میشی و داری حرف میزنی و فکر میکنی. مهمتر از همه در مورد دیزاین اون هم اپروچ‌های مختلفی هست. ساده ترین و مرسوم ترینش اینه که انقدر مدل‌های بقیه رو تا بزنی. تو چجوری طراحی یاد میگیری؟ بشینید طراحی کنی دیگه، حتی بشین کپی کنی، بندازی زیر دستت روش بکشی تا اینکه بذاری کنار دستت تا اینکه مدل لایو ببینی
تا اینکه ذهنی بخوای یک مدلی رو طراحی کنی. اینا همه مراحل مختلف و تکنیک‌های مختلف برای اینه که دستتو قوی کنی توی طراحی دیگه. تو اورگامی هم خیلی فرقی نمیکنه. باید بشینی مدل‌های بقیه رو انقدر تا بزنی تا یک درک و شهودی از این که آقا این چه جوری انجام میشه پیدا بکنی. مثل رانندگی، تا وقتی بشینی بغل دست رانندگی یاد نمیگیری. هر چقدر بشینی ویدیو یوتیوب ببینی یا یه اورگامیستو ببینی، باید کاغذ بردی تا بزنی و اشتباه بکنی. و خوبیش اینه که توی اورگامی اشتباهات خیلی اصلا بی هزینه است. کاغذت خراب میشه میندازی دور یکی دیگه برمی‌داری. و من برام یه نکته جالبی که وجود داره توی مستندا زیاد دیدم، مخصوصا استودیوهای طراحی، استودیوهای معماری، معمارای بزرگ موقعی که میخواستن بیان یک سازه جدیدی رو ابداع کنن، معمولاً یک کسی که حالا روی اوریگامی متمرکز بوده رو کنار خودشون داشتن. چون اگه اشتباه نکنم 2 شاخه میشه. یک سری میرن کامل سمت هنر و دیزاین و طراحی، یک سری هم میرن توی ساختار علمی، اگر اشتباه نکنم روش کار میکنن، مقاله های علمی مینویسن، میرن سمت اینکه فرمولای جدید داشته باشن، یه سری کارهای آکادمیک به قول معروف انجام بدن. از دوتا توی این استودیوها استفاده میشده برای طراحی سازه های جدیدی که اصلا دنیا رو متحول کنه، سازه هایی که توی خودرو، توی قطار، توی فضاهای مختلف بتونن ازش استفاده کنن. برای من جالبه. یه مثال این تفاوته از کجا شکل میگیره بین هنر و مهندسی؟ یعنی اونا دارن چی کار میکنن؟ چون این ورم داریم میبینیم که صرفا داره یه ابژه‌ای که آرتیستیکه ولی کاربردی هم هست دیگه. الان این هم دکوراتیوه، هم میتونه آینه باشه، هم هندسیه. تو رفله نمیدونم حالا الان رفلهشو شما رو میز ببینید یا نه یه رفله خیلی جالبی میتونه برای خودش داشته باشه، یه طرح جذابه، یا این مثلا برای خودش اعجاب انگیزه واقعا. آره شگفت انگیز بودن اوریگامی برای من اینه که اینا انقدر اوورلپ دارن و یکیان که راحت نمیشه تفکیکشون کرد. مثالش هم کم نیست. همین رابرت لنگی که گفتم مهندسی بوده، استنفورد درس خونده، فیزیک خونده و رفته ناسا کار کرده. علاقه داشته به اوریگامی و مسئله همونطور که یوشیزاوا برداشته اوریگامی رو به صورت شهودی و 50,000 تا دیزاین کرده. این گفته آقا من میخوام ریاضیات اوریگامی رو بفهمم و درک کنم و مطالعه کنم و یکی از تاپ ریسرچراییه که تو زمینه ریاضیات و مهندسی اوریگامی کار کرد. ولی اونجا وای نستاده. بری تو سایتش ببینی کلی از اوریگامیایی که داره تو لول موزه است. یعنی اونا انقدر جزئیات هنری جالبی داره و دیتیل داره. ببین با یه فرمول مثلا یه حشره رو طراحی کرده، ولی فرمول اون نقشه اوریگامی رو، یعنی ریاضی این که من اگر بخوام یک حشره طراحی کنم یا یه اسب با جزئیات خیلی زیاد یا یه گوزن رو طراحی کنم رو پیدا کرده و در واقع پیپر کرده. اوکی، شیپو طراحی کرده بعد با تکرارش از اون نه هندسه فرکتالی مثلا استفاده کرده. فرض کن که من اینو بازش میکنم. خب سخت ترین بخش طراحی معمولا اون خطوط اصلیه که به تو یه سری جزئیات بده. یه سری جزئیات بده. به این طاووس من اگه بخوام طراحی کنم، این بیس طاووس رو اگه داشته باشم میتونم اینو تبدیلش کنم به طاووس. چیه؟ یه سری لایه‌هاییه که دومو به من بده، میبینی اینا رو، و یه دونه زبونه کاغذیه که این گردن و سر رو به من بده. پس چی شد؟ زبونه‌های کاغذی و اون حالا لایه‌ها و جزئیاتش. حالا این یه کاتگوری از، چون برای این هندسی‌ها جواب نمیده. اصلی که الان حالا من اینو که بازش کنم، این خط و خطوطی که داره روی این کاغذ میفته مثل یه بلوپرینت یه ساختمونه. این طراحی کردن این لزوما آسون نیست. تو اگر بخوای مثلا یه عقربی رو با دست کرو درست کردی تو تاه افتاده دیگه تهش، چون لایه‌های مختلف وقتی تا شدن نتیجه قضیه این شکلی شد. اون کرو که گفتیم از این جنسه یا نه اون کامل موقع تا زدن؟ این چون تعداد اینا زیاده تو شبیه ساز کرو، در واقع یه چند ضلعیه که تعداد این ازلاش زیاده. ولی تو این هندسه رو نگاه کن. اینجا من اگه یه دورنارم باز کنم، تو به جای اینکه این کایت رو می‌بینی؟ بله 4 تا کایت اینجا می‌بینی و دیگه این خطوط رو توی دورنا نمی‌بینی. این کایتا یا حالا این پترنا تکرار میشن توی مثلا حیوونا، توی پرنده ها.
تنها راه ساخت پرنده نیست، ولی یکی از راه‌های ساخت پرنده ها و حشره ها و اینها. یعنی یه شیپ اصلی رو که طراحی کنی میتونی باش این اون فرمول درست کردن که داشتی اشاره اینو آره کردی. الگوریتمش رو پیدا کرد، نرم افزارش رو نوشته، ولی اصلا کار کردن باهاش هم آسون. من کار نکردم، من نتونستم با اون چیزی درست کنم. این طاووس خیلی آسون بود دیگه. یه گردن و سر داشت و یه دم داشت. گردن سر میتونی ببینی الان این تو که کجاه. خب این گردن سر، این دم. کاغذت همش مصرف شد دیگه. نصف کاغذت رفت واسه دم، نصفه دیگه‌ش هم بیشتر از نصف برای پایه و سر و دم. آره. خب پس اگه تو حالا بخوای برای این طاووس پا درست کنی، کجا این کاغذ در میاری؟ از کجا این میکشی بیرون؟ باید فضا، باید اینا رو جابجا کنی دیگه. باید این کایتر رو بدی بالا. بله. آسون نیست حل کردن این مسئله. بعد اگه بخوای مثلا چشم در بیاری، تاج بالای سر طاووس رو در بیاری، اینا رو باید در نظر بگیری توی کاغذ جدید که وارد نمی‌کنی یا کم نمی‌کنی ازش. حل کردن این مسئله ریاضیه. اصطلاحاً بهش میگن سیرکل پکینگ. هر کدوم از این زبونه ها توی یک دایره یا میتونن قرار بگیرن که تو باید سعی کنی اینا رو توی کاغذت بچینی. حالا یه مقداری جزئیاتش تکنیکال میشه، ولی خب برای اونایی که کنجکاون میتونن سرچ کنن. گفتید موزه‌ای کار میکنه. آها، انقدر این کارا رو جلو برده و طرح‌های مختلف زده، تو همه تکنیک‌ها هم زده، از تسلیشن زده تا اکثرا معروف به حشره‌ها و حیوانات خیلی با جزئیات بالایی که درست کرده و یه سری مثلا حتی گلدون، فرمای جالب، کرو حتی. و اگه اشتباه نکنم توی موزه موما، میوزیم آف مدرن آرت امریکا کارش هست. یعنی یه آدم مهندسی که توی ناسا داشته کار میکرده، شغلشو کامل رها کرده که بیاد کتاب اوریگامی، همین این ریاضیات اوریگامی و اینا رو بنویسه که عامه فهمم هست. یعنی تمرکزش روی آکادمیا نیست، برای اینه که به زبان ساده اون هندسه رو توضیح بده، دیزاین اوریگامی رو توضیح بده. اسم کتابش هست اوریگامی دیزاین سیکرتس، 700 صفحه است و تاریخچه اوریگامی رو تا یه حدی میگه، همین این تفکیک این تکنیک های دیزاین رو میگه. خب اون آدم مهندس و اون آدم ریاضیدان به اون شیوه دیزاین هاشو انجام میده. خیلی های دیگه شهودی انجام میدن. من مثلا آدمی ام که محاسبه نمیکنم دیزاین ها، با وجود این که هندسیه. مدلای آزمون و خطایی میرسه به طرح جدید. من اون تایمی که دانشگاه میرفتم، توی مسیر که با مترو میرفتم و مثلا 1 ساعت توی مترو بودم، حوصله‌ام سر میرفت، یه کاغذ زیر دستم بود، اینجوری بازی میکردم و بیشتر دیزاینا من توی سر قبل دانشگاه با اوریگامی درگیر شدی یا بعدش؟ اولین بار خب من بچه بودم توی ژاپن با اوریگامی آشنا شدم، ولی در حد شکلای ساده توی مهد کودک و بعدم حالا میدونی تو ذهنم چیه؟ داریم در مورد ریاضی صحبت میکنیم، تو رشته تحصیلیت هم ریاضی کاربردی بوده. این نکته برای من جالبه. تو به خاطر ریاضیاتی که توی مثلا اوریگامی بوده، برای فهم بیشترش رفتی رشته تحصیلیت رو ریاضی انتخاب کردی یا نه بعد از اینکه ریاضی رفتی اوریگامی یهویی از اینجا مسئله مدل فکریه اومد اینجا قرار گرفت و تو یهویی شوکه شدی؟ کدومش برات اتفاق افتاد؟ من اوریگامی رو به عنوان یه تکنیک ساده آشنا بودم باش، هیچ ایده‌ای نداشتم که میتونه اینجوری بشه. قبل از دانشگاه دوست داشتم به عنوان یه تکنیکی که اینم هستا، مثلا بیا این خرگوشه مثلا درست میشه یا این دورنه درست تو اون سطح اول که ریپرزنتیتیو بوده صرفا حتی خیلی بیسیک. آره یعنی همون در حدی که خیلی‌ها تو مدرسه بلدن، قورباغه و اینا. شاید مثلا 1-2 تا طرح یه مقداری خاص. بعد میرم دانشگاه، خاطرم از فکر کنم 88 یا 89 دانشگاه امیرکبیر یه نمایشگاه اوریگامی میذاره. ما رفته بودیم دوستامون رو تو دانشگاه امیرکبیر ببینیم، از دانشگاه تهران رفتیم اونجا که اونا رو ببینیم. بعد این رفیقای ما گفتن تو اوریگامی دوسته، یه نمایشگاه اوریگامی هم اینجا، بریم ببینیم مثلا. بعد گفتم بابا چه نمایشگاه اوریگامی مثلا. بعد رفتیم دیدیم همین طرح‌های عجیب غریب و خیلی پیچیده و اینا رو میز بود. گفتم ما داریم، چه جوریه اصلا؟ یعنی از کجا؟ چه جوری یکی اصلا یه همچین چیزی ساخته؟ چون من ندیدم یه همچین چیزی رو مثلا تو اوریگامی. و اونجا بود که استارت قضیه خورد. فکر کنم مثلا 20-21 سالگی، حدود 2011-2012 فکر کنم میشد. دیگه قفلی زدم دیگه، طبق معمول از یه چیز خوشم بیاد قفلی میزنم. انقدر پیگیر اونو شروع کردم جلو بردن. همه مدلایی که در دستم بود و سعی می‌کردم تا بزنم، چه تو اینترنت اگه پیدا می‌کردم، چه کتابی داشتم. محدود کتابم چاپی در دسترس بود.
تا اینکه رفتم توی یه فرومی که بر پایه در واقع توی ایمیل بود، اون فروم میچرخید و اون کامیونیتی اوریگامی آدما داشتن توش حرف میزدن و من دیگه سوال میپرسیدم و درگیر میشدم و اینا. بعد دیدم که اوریگامی آرتیستا و دیزاینرایی که مثلا کتاب منتشر کردن اونطور، به یکیشون ایمیل زدم به اسم پیتر انگل که معمار بود و یه کتابی نوشته بود Origami from Angelfish to Zen، اگه اشتباه نکنم دارم کتاب رو. خب تو و ای کاش که یه روزی من اینو تا بزنم. خود کتابه مگه چیه؟ طرح توشه؟ آره. آها نقشه های دیزاین های اوریگامیه. مال همین آقای پیتر انگل دیگه، ولی حالا ریپرزنتاتیو و یه مقدار پیچیده تر. مثلا نمونه هاشو اینجا ببینی، فیل پنگوئنه، پایین مورچه است، هشپا آره، ظرفه. بعد خب این تو هم راجع به هیستوریش یه مقداری مثلا توضیح داده و دیزاینه خودشه یا این فرکتالا رو هم اینجا توضیح داده. این کتاب 30 سال پیش فکر کنم، 30 خورده سال پیش فکر کنم این منتشر شده. 1989 قبل اینکه من به دنیا بیام این بود. بعد گفتم این خیلی کتاب خفن و معروفیه، امیدوارم یه روز بتونم مثلا اینو تا بزنم. نه و ما مثلا ایمیل کاری کردیم. اولا که جواب منو داد خودش خیلی، بعد گفتش که چی کار میکنی و کجایی؟ و گفتم معلمم، مثلا ریاضی میخونم اینجوری هم. اون موقع هم هیچی اوریگامی خیلی بلد نبودم در حد اینکه همین طرح‌ها رو داشتم. خیلی مشتاق مثلا تا میزدم ولی خب خیلی هم تکنیکم دیزاینی نداشتم مثلا اون موقع. این ورداش کتابشو با 2 تا کتاب جدیدتر دیگه‌اش از امریکا فرستاد برای من. فکر کنم حدود $150 خرج کرد از جیب خودش اون موقع. و من روزی که این بسته اومد در خونه باز که اصلا و بعد امضا چیکار کردید مگه توی اون گفتگو ایمیلی؟ اشتیاق خودتو فقط نشون دادی؟ من خیلی حال میکنم و نمیدونم. حالا چی نوشته برات بخون؟ میگه تو علی wishing you a fabulous and fantastic folding fun best wishes پیتر انگل 18 اکتبر 2012. ببین این زندگی منو عوض کرد. من فهمیدم که احتمالاً یه کامیونیتی هست که اینا ساپورتیو و آدم باحالی و من میخوام جزئی از اینا باشم. و 2012 روزی بود، یعنی سالی بود که من و کیومرث تصمیم گرفتیم که میدونستیم 2014 تو دانشگاه توکیو قراره یه همچین میتینگی برگزار شه، مثلا میخوایم اونجا شرکت کنیم. اصلا هیچ خواب اینم نمیدیدیم که مقالهشو بنویسیم. کیومرث اون سال بالایتون بود که گفتی؟ کیومرث شریف اومدم الان وینه، الان یکی از قوی ترین آدماییه که داره تو زمینه ریاضی و کامپیوتر ساینس اوریگامی مقاله میده و با اون قهرمانای ما داره پیپر میده. گفتی یه سری موزهیه و توضیح دادی که میان فرمول درست میکنن اینا، بعد باش چه کاری میکنن؟ یعنی گفتی شیپ‌های خیلی پیچیده‌ای رو دیزاین میکنن. ببین تو هر چی زبونه‌های کاغذت توی کاغذ بیشتر شه مسئله سخت‌تری میشه برای حل کردن، چون تو متریال محدودتری داری و باید منیج کنی که این زبونه‌ها رو کجا بذاری و چه جوری بذاری که بهت زبونهای بیشتر بده. این تو اغلب در نظر بگی یه بدنه‌ای داره، بعد یه دم درازی داره، بعد اونجا نیش داره، بعد دستاشه، پاهاشه. کلی زبونه است اینا. این دیگه مثلا مثل طاووس نیست که یه دونه گردن و سر داشته باشه. خب بعد توی دست، توی در واقع اون چنگکا و توی اون چیزش هم دوباره 2 شاخه میشه اون آخرش. اینو تو بخوای بیسشو بیاری روی کاغذ و طراحی کنی، باید مسئله ریاضی حل کنی، باید مسئله هندسی حل کنی. خب مسئله‌ای که حل میشه بعدن بیسو بهت میده. خب نه نکته من اینه که اون مسئله‌ای که حل میشه میبرن تبدیلش میکنن به یه مسئله ریاضی که توی علوم مختلف ازش استفاده میشه. نه توی اون کاغذه میگی که من اگه بخوام یه همچین چیزی رو دیزاین کنم باید چیکار کنم؟ اون نقشه کریس پترن یا بلوپرینت، اون خط و خطوطی که توی کاغذ باز میفته رو تو پیدا میکنی، بعد اونو تا میزنی میشه بیس قضیه. بیس هم توی این طاووس دیدیم دیگه. بله. میگیم بیس. به دید کسی که اوریگامی شاید کار نکرده اصلا این هیچ معنی نداشته باشه. اینو به یه مثلا اوریگامیستی بدی، میگه خب من میتونم از این طاووس در بیارم، ممکنه یه حیوان و پرنده دیگه در بیاره با یه کمی تغییر. یعنی این مسئله مهمیه و این بیس اصل قضیه است. بعد خب هیچی، اون شیپر رو با کاغذ شروع می‌کنی درست کردن. حالا چرا اصلا اینا مهمه؟ بعضیاش مسئله حل نشده ریاضی بوده که دهه‌ها حل نشده بودن و حالا به واسطه اوریگامی حل میشن، یا یک جوابی که اوریگامی تونسته به اون مسئله بده رو دارن
حل میکنن. بعضا ممکنه صرفا یه الگوریتمی باشه میدونی، یا یه بازیگوشی باشه کاربرد به خصوصی لزوما نداشته باشه جایی، ولی خب باحاله. ولی داره ها، چون که اینا رو که اومدن تبدیل کردن به سیمولیشن و نرم افزار تو همون ایربگه. این ایربگ رو نمیتونی ماشین بکوبی تو دیوار ببینید سیمولیشن چه جوری میشه. یه 400 تا ماشین رو بکوبی تو دیوار ببینید تاهای مختلف، باید سیمولیت کنی. برای اینکه ایربگ رو سیمولیت کنی باید به اون نرم افزاره بفهمونی که یه شیت اینجوری داری با این خط تاها این اینجوری جمع میشه، به من سیمولیشن باز شدنش رو بده و جمع شدنش رو مثلا نشون بده. و خب اینو باید با ریاضی به اون نرم افزارت بگی. نمیتونی که مثلا شیپ استاتیکی رو دیزاین کنی ورتکساشو بذاری نقطه. حالا فهمیدم، کامل فهمیدم. حتی فهمیدم چرا الان کاری که داری انجام میدی و جالبه دیگه. یه مدل فکری رو برات داده، میتونی از یه کاغذ یه حجم بسازی، میتونی حجمای پیچیده رو با تاهای ساده به وجود بیاری. یه درس خوبی که داد اوریگامی به من این بود که هیچ شورتکاتی برای حالا اونایی که دوست دارن یه چیزی دیزاین کنن کلا، حالا تو اوریگامی دوست داری مثلا یه طرح جدیدی دیزاین کنی، هیچ شورتکاتی وجود نداره. باید تمام اون مسیرها رو بری، تمام اون ترکیبای مختلفی که اونا رو میشه چیت کنار همو بچینی تا حدی که جون داری، تا همه رو که تموم کردی بگی آها این موند یه قدم، حالا یک کم اینو میرم جلوتر، یه چیز جدید. چرا؟ چون همه میرن همه اون مسیرها رو امتحان میکنن، تک به تک اون مسیرها رو قبلا آدمای دیگه رفتن. من مدلی دارم که فکر میکنم مثلا 200-300 هزار تا ویو خورده توی یوتیوب آموزشش، و بعدم فهمیدم که اونو 40 سال پیش یه هنرمند ژاپنی دیزاین کرده بوده، حالا نه عیناً اون ولی مثلا مشابه اون رو. و این اتفاق زیادم میفته، یعنی از دو راه مختلف، دو تا آدم مختلف خبر ندارن و این خیلی هم محل بحث هست توی کامیونیتی اوریگامی، ولی خیلی باش کول برخورد میکنن و میگن خودتون دیگه. یعنی عجیب ترین آرتیستی که توی فضای اوریگامی هست کیه؟ آدمای عجیب غریب زیاد داره اوریگامی. یه آرتیستی هست به اسم جوزف وو، من دوست دارم کاراشو، ونکوور زندگی میکنه. چجوریه اون کاراش؟ اون حیوان و مثلا شیپ و اون خودش رو خیلی ریپرزنتیتیو یعنی کار میکنه میشه گفت، ولی خب اون خودش رو آرتیست معرفی میکنه و تکنیکش کاغذ مجسمه سازه انگار، ولی خب مثلا تکنیکش اوریگامی و کاغذ. 2 سال پیش من رفتم خونهشون، غذا درست کرد و کارشو نشون داد و اینا. دامپلینگ درست کرد. خب اون تا زدنه، تو داری تا میزنی اون شیت خمیری و توشو گوشت میذاری دیگه، شبیه پیراشکی گوشته. یه پلیسه‌ای داری میدی و داری اینو قفل میکنی. این به صورت سنتی اونجوری بوده. این آدم اومد یه دورنا درست کرد باهاش، دورنا حالا ساده سازی شده. خب بعد که اون تیکه کمرش خالی بود، گوشته رو ریخت اونجا و اونو همون جوری گذاشت تو مایتابه، سرخ کرد و حالا یه دونه درست کرده، اونو داد من بخورم. خب تا میزنه، یعنی هر چی میاد دم دستش شروع کنه تا زدن. تو ژاپن هم که من دیده بودمش، سر میز شام با خانواده‌اش و بچه‌ش و اینا همه داشتن مثلا معاشرت میکردن، غذا می‌خوردن اینا. این داشت غذا می‌خورد، کاغذ تا می‌زد. هیچ وقت من ندیدم کاغذ از تو دست این در بیاد. بعدن یه تاکی دیدم که فهمیدم این خوش توضیح داده بود. ADHD خیلی حاد داره و یکی از روش‌های مقابله و اصلا هندل کردن اون تمرکز میخواد. این تکنیک چون ماژول‌هاش اصطلاحاً ساده است، تو اگر که مثلا 5 تا ازش تا بزنی، بعضا بدون اینکه نگاه بکنی هم دستت میره، ماسل مموری دیگه، یعنی دستت حفظ میشه. دیدی من و تو داشتیم حرف می‌زدیم، من داشتم اینو درست می‌کردم، اونقدی تمرکز از من نگرفت. ولی من اگه اینو بخوام درست کنم، نمیتونم با همون دقتی که دارم اون طرح ساده رو درست می‌کنم درست کنم. و این آدم یکی از اوناییه که تصور میکنه و میسازه. انقدر تمرین کرده، انقدر شهودی رفته تو وجودش اوریگامی. اونو من دوست دارم. کاراکتری هم خیلی آدم باحالی. آرتیست دیگه‌ای که هست فوت کرد بنده خدا چند سال پیش، اریک شوازل، که یه مجسمه ساز فرانسوی بوده. میاد وارد اوریگامی میشه، یعنی آشنا میشه با تکنیک اوریگامی و دیزاین اوریگامی رو شروع میکنه و بعد کاراشو ببینین همش کاراکتر داره. مثلا یه کوتوله، آدمک کوتوله‌ایه که یه کلاه اینجوری تیزی داره آکاردئون میزنه، ساز میزنه و یه پاش بالا داره میخنده. خب تو چه سایزی؟ مثلا اینا فکر کنم انقدیه. یا یه کاغذ درست کرده یا چند تا کاغذ؟ نه بابا. اکثر یعنی ساز داره چجوری هم ساز جدا شده بدن هم
میشه فکر کنم سازه ممکنه سازش جدا باشه ولی میتونی تو همه اینا رو توی یه کازم در بیاری. چه عجیب. چون میدونی چرا میگم؟ چون خیلی پیچیده تر از اون رو یه شوالیه درست کرده، 3 تیکه است، یعنی 3 تا شوالیه است، فکر کنم مثلا کینگ و 2 تا کرکتر دیگه و تمام جزئیات صورت، فلسای اون زرهی که اینا پوشیدن، شمشیر، سپر، جزئیات سپر، این خیلی جزئیات داره. خب عجیب ترین طرحی که تو ذهنت میاد چیه؟ من همیشه چیزو مثال میزنم از لحاظ تکنیکی خیلی پیچیده است. اژدهای ساتوشی کامیا، ریوجین بهش میگن حالا به ژاپنی، یک ورقه کاغذه و تمام جزئیات اون اژدها رو توی خودش داره. اون به نظرم خیلی باحاله. ببین حتی توی شاخه هنری هم به نظرم انگار داره باز زیر شاخه پیدا میکنه. یه سریا میرن سمت این که حجمای ابستره کار کنن، یه سریا میرن حجمای پیچیده حیوونا، آدما، کاراکترها رو درست کنن، یه سری دارن میرن روی ماسک کار کنن، بعد یهویی متریال عوض میشه. به اینا گفتی چی میگن؟ من اسم این مجموعه رو گذاشتم میروریگامی، چون آینه‌ای میرور و اوریگامی رو ترکیب به کردم. فلزی استیل، تکنیک اجرا دیگه. آره کسی میرن سمت احتمالاً با آینه که نمیشه، برش باید بخوره، شیشه اینا نمیشه. آره آینه کاری اینا نمیشه. داریم با شیشه هم میشه، شیشه‌ای داریم که میشه تا کرد. تا کرده باشن شیشه رو. آره نه میتونه برای خودش اتفاق جالبی بشه دیگه. تو پرینت و اینا هم گفتی استفاده میشه. گرافیک دیزاین که خیلی دیگه. تو فکر کن مثلا یه دعوتنامه، الان دیدیم یه سری نمونه‌هاشو دیگه، حالا اونا که برش داشت، بدون برش هم میتونی پاکت نامه درست کنی و بعد اون کارت دعوتتو بذاری اون وسط. اون نمونه‌ای که داشتم مثلا موزه قطر یه سری رفته بودیم، اون کارت دعوتنامه‌شو کامل اوریگامی درست کرده بود. کارت عروسی اوریگامی دیده بودم که بازش می‌کردی، یه طرحی بود اینجوری دو طرفشو می‌گرفتی باز می‌کردی، اینجوری شبیه پیچ می‌خورد باز می‌شد، بعد اون کارت دعوت وسطش بود. دیگه کجا پکیجینگ رو اسم بردیم، پوسترهای مختلف، کتابای پاپ آپ. مثلا یه کتاب خیلی باحالی هست تو ایران معماری داریم که روی اوریگامی تسلط داشته باشه، یا مدل فکری و ریاضی حل مسئله اوریگامی رو توش لحاظ کرده باشه. الان آریان حکیمی به ذهنم میاد، یه کیف خیلی فوق العاده هم برای دورسات طراحی کرده بودش. دقیقاً آره. تو فشن هم منم یکی میشناسم. آره فرشاد حیدری. بله فرشاد حیدری. اونا که خانواده‌شون اصلا اوریگامی تکنیک کار میکنن، پدرش به ارث برده. خیلی جالبم هست. یه بیزنس فامیلی 60-70 ساله دارن. خیلی جالبه. سارا امیری اگر اشتباه نکنم. اون چی کار میکنه؟ الان توکیو توی فشن اوریگامی. اونم فشن اوریگامی، برند فشن اوریگامی داره اونم، و اونم برام خیلی جالبه. فشن و اینا. اینکه تو بتونی پارچه رو فرم بهش بدی، فرم از این جنس. ویدیوهای جالبی هم ازش دیدم، از قالب‌های چوبی که براش طراحی میشه، پارچه رو فشار میدن. آره پرس کنن اون شکلی. دوست دارم یاد بگیرم، اونوری نرفتم هنوز. یکی از حوزه‌هاییه که دوست دارم خودم یاد بگیرم. تو فلز هم نمیشه حالا جدا از این؟ آره من انجام ندادم. من خیلی هم خب مثلا من این تکنیک به خصوص رو یه کمی کار کردم و برام جالب بوده، ولی همین تکنیک که من کار میکنم خیلی جا داره هنوز. و خب اصلا دیگه اگه بری تو پرس، بری تو پس آخه سنی هم نداری. از 2012 گفتی شروع کردی، الان داری مثلا 14-15 ساله این فعالیت رو جدی انجام میدی کنار بقیه فعالیت دیگه. آره تازه. بعد تو تصور کن مثلا مثل اون آقای ژاپنی که گفتی تو 90 سالگی آره مثلا 95 سالگی فوت کرده و اینا. 70 سال اگر بخوای زمان بذاری، مثل یک سامورایی و ژاپنی، اونم نه آدم عادی. جاهای جالبی میره. آره میفهمم. من برام کیومرث هم جالبه که بشناسمش، باهاش حرف بزنم. تو اومدی تو این شاخه، رفتی سمت این که تو هنر و تو صنایع و تو اون بخشا مثلا کار کنی. فکر کنم چند تا همکاری جالبم داشتی دیگه. آره با پرادا کار کرده بودی. من بردمش سمت تجاری شدنش و پول در آوردن ازش، ولی کامل هم خودم شیفت نکردم تو اون حوزه. هنوز که هنوز دوست دارم به عنوان یک علاقه بمونه و مجبور نشم اون پیچیدگی‌های یک بیزنس رو واردش کنم که بعد دیگه حالا نشه و بعدم بیاد شکست بخوره. میدونی یعنی
هنوز اون سویچ رو نکردم. شاید یه رو سویچ کنم، ولی خب تو مثل اون دوستمون که تو ناسا بود هنوز ول نکردی بیای کامل تمرکز بذاری. ارادهشون اونا خیلی خوب بوده. تو ایران که بودم با دیجیکالا ما یه پکیجی درست کردیم که نمیدونم سال 94 یا 96 اگه اشتباه نکنم، این پکیج در واقع سفارش کیت اوریگامی بود که ماهی عیدو درست میکردی. آره یه کاغذی داشت. حتی چیزش هم یادم درست کرده بودی. چی؟ عمو فیروز، حاجی فیروز و نمیدونم ننه نمیدونم چی ساله بعدش یه چیز این مدلی خاطرم ها. آره که در می آوردی و بود. آره پاپ درست شده بود، تخت بود، تو شروع می‌کردی با دست یه سری تا زدن و اینا. یعنی خلاصه میگی حالا توی پرینت، خب این الان یه نمونه پرینت دیگه، یعنی نمونه مثلا سفارشیه که حالا اگر دیزاین ایجنسیه، اگر یا در واقع دیزاینریه، چطوری میتونه از این استفاده کنه. هر کی تو اید خرید میکرد از دیجیکالا مثلا این میرفت. جالبم تو اینستاگرامم نسبتا چرخید، یکی دو تا سفارش مشابه اینجوری هم بود، هدایای سازمانی یا مثلا هدیه برای مشتریا و هنوزم هست، یعنی چه خب تموم نمیشه. این اواخر لکسس تو در واقع یکی از سفارشایی که اومده بود، ولی خب تو تایم کم 220 تا هدیه سازمانی اوریگامی میخواست، من مثلا نمیرسیدم و نمیشد انجام بدم. این برندها میان. اونی که انجام دادم 2 سال پیش بود فکر میکنم و خب تجربه باحالی بود. یکی پرادا بود، ولنتاین، به مناسبت ولنتاین میخواست که توی فروشگاهش یه آرتیست اوریگامی بیاد و در واقع اوریگامی هدیه بده، که من دیزاینای خودمو که گل بود و اون حالتهای هندسی بود رو اونجا اجرا میکردم و هدیه میدادم. برداشتن کل اوتفیت منم خودشون استایل کردن و بردن تو پرادا تنم کردن و یه روز رفتیم اونجا داشتن انتخاب میکنن که این آره اون نه، اینو تست کن اونو تست کن فلان. تو صنعت جواهر ورود نکرده چون اونا هم خب هندسه براشون خیلی مهمه دیگه. آره. هستن آرتیستایی که دارن با ورقای فلزی از برنج گرفته نقره تا حتی مثلا طلا اینا، اون طرح‌های اوریگامی رو دارن روی اون پترنا رو دارن روی اون ورقای فلزی توی جواهر استفاده میکنن، حالا در قالب گردنبند گرفته تا گوشواره، اکسسوری دیگه به طور کلی. واسه همین کاربردهای مختلفش هست جای مختلف. تکنیکو که یاد بگیری دیگه میشه مسئله تو که اینو کجا ازش استفاده کنی. همونطور که ما میگیم مثلا فرنیچر رو وقتی میخوای درست کنی، این که این چه جوری درست میشه مسئله مهندسیه. پروتوتایپ تو داری کاغذی، اونو چه جوری میخوای حلش کنی که تبدیلش کنی به یه پروداکت واقعی، میشه مسئله پروداکشن، مسئله مهندسی. لزوما خیلی مسئله اوریگامی ممکنه نباشه. برای من جالبه توی مثلا طراحی مبلمان شهری اصلا تفکر از جنس اوریگامی ورود کرده و رفتن سمت این که با تا زدن‌های مختلف، با طرح‌های مختلف کاربری رو عوض کنن. مثلا یکی از مهمونایی که ما داشتیم، ایمان انصاری، یه صندلی رو دیزاین کرده بود که یه چرخ بود، بعد با همین تاها اومده بود شکستایی رو توی اون ایجاد کرده بود، تخت میشد، میز کار میشد، میز جلسه میشد، تاپ میشد. خیلی یه آبجکت. آره خیلی پروژه جالبی بود. ما 2 تا سوال همیشگی داریم، من مهمونای کوزی کورنر میپرسیم. یکی این که کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین نسخه خودت رو داری تجربه میکنی؟ فکر کنم اون لحظه‌ای که یه مسئله میاد وسط، مسیر ذهنی من براش میبینم که اونو حل کنم و اون مسئله برام جذاب میشه، میرم توی یه استیتی که دوست دارم هر کاری بکنم که یاد بگیرم، کشف کنم و اون رو حل بکنم. بعضن استارتش هم ممکنه اصلا هدفدار نباشه، نمیشینم قشنگ خیلی شسته رفته دارم مثلا یه حرفی میزنم یا یه چیزی نگاه میکنم، یه جرقه یه جایی میاد و ممکنه با بازیگوشی و با سعی و خطا و با نمیدونم اینو اگه اینجوری کنیم چی میشه شروع بشه، بعد یهویی کلیکی بکنه و میگم آها خب این اینجوریه، پس اینو من برم تا تهش ببینم چی میشه. اون استیته که درگیرش میشم و مسئله برام جذاب میشه، حس میکنم بیشترین میزان خلاقیت رو داره، چون که منو وارد یک محیطی میکنه که تولید کنم. تو چه موقعیتی سواله اتفاق میفته که برسه به اون حسه اصلی که خلاقیت هست و صورت مسئله رو راه حل براش پیدا کردنه؟
این میخوام با مثال ذهنت آشناتر بشم. چه مثال چیزایی برات سوال میشه؟ آره مثال اخیرترش خب توی غیر اوریگامیه، توی همین کاریه که توی شرکت انجام میدادیم و خب یه مسئله میاد وسط که آقا ما باید این کار رو انجام بدیم، چجوری این رو انجام بدیم و دائم ذهن من وارد این میشه که ما چجوری اینو بهینه انجام بدیم، افیشنتش کنیم، چجوری اتوماتش کنیم. حالا میخوایم اتوماتش کنیم، این ابزارا هستن، ای اومده، خب بریم تو این ببینم چجوریه و هی تو در تو اون حفره خرگوشیایی که هستش رو برم واردش نکته رو جالبی بشم. گفتی، از AI میتونی برای اوریگامی استفاده کنی؟ یعنی با ذهنش جوری شده که بتونی مدل فکری اوریگامی به هوش مصنوعی بدی و ازش کمک بگیری برای حل مسئله. من این تار رو چجوری بزنم؟ میشه همچین چیزی؟ تست زدی تا حالا؟ من ندیدم هنوز، چون که باید اون دیتایی که روش ترین میشه احتمالاً خیلی دقیق و هدایت شده باشه تا اینکه خروجی درست بده، نه اینکه در واقع یک توهمی از جواب رو به تو تحویل بده و خب توهمی از جواب تو ریاضی جواب نمیده، ادای جواب رو در آوردن جواب نمیده، واقعا باید کار بکنه. من چون اونجا وارد نشدم و تخصصم کمتره خب نمیدونم، ولی آخرین چیزی که داشتم امتحان میکردم دوست داشتم یه پاپ آپ کارت سیمولیتور بنویسم برای همین اینا که نشون دادم، خب که من خطاشو که میزنم روی اون صفحه توی کامپیوتر اون شبیه سازی کنه مودای مختلف زاویه رو، یعنی اگر من اون خطا رو داشته باشم چی میشه و مثلا 30% اولش هم رفتم جلو دیگه اومدم ایران. یه مثالی که دیدم خیلی وایرال شده بود، خب تو انیمیشن و ویدیوهای وایرال شورت فرم ویدیو بود دیگه، یه آدمکی بود که اوریگامی شکل اوریگامی داشت ولی داشت مثلا کانتمپورری میرقصید، یه موزیکی روش بود و خب مثلا اون کانتنت کریئتوری که این ایده رو یعنی کار کرده بود. ساموشن نبود، به ای آی داده بود همشو دیگه. یعنی فقط اون کاراکتر مثلا فرم اوریگامی داشت. بعد خب خیلی چرخیدین، یعنی یه کانتنت کریئتور گفته من کانسپت اوریگامی رو برمی‌دارم میام روی این میزنم، این حالا برقصه، یعنی اون آدمک اوریگامی برقصه. حالا پاپ آپ که گفتی، ما پارسال برای آینتر یه پروژه انجام دادیم و یه کارت پاپ آپ برای تیم داخلیشون و فروشنده‌هاشون، اگه اشتباه نکنم 1500 تا. نه بابا، آره تولیدش هم دردسر آسون نیست اصلا. نه خیلی اذیت شدیم. خیلی تست زدیم ولی خروجی جذابی بود بر خود اونا. جذاب‌تر بود به خاطر اینکه میگفتن بعد از اینکه ساعت نزدیک 1 سال هم گذشته یه سری از اینا رو میز کارشون قشنگه دیگه. خیلی حس خوبیه. خیلی من هنوز این چشمم خیلی گرفت پاپ آپ. ببین دیگه بعد مثلا 11 سال من هنوز این خیلی فوق‌العاده. تو مثلا اون چیزی که ما دیزاین کرده بودیم دقیقاً از این جنس بود که 90 درجه‌ای بود، ولی این فوق‌العاده است. بی‌نظیره واقعا. یه همچین چیزی واقعا دوست دارم دیزاین کنم. آره. یک ژاپنی دیگه طبق معمول یک ژاپنی پشت پروژه‌ای این شکلی و میشینن اینا رو درست میکنن. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به چه کسی تقدیم کنی؟ به یک نفر باید تقدیم کنم. نه، هر کس، گروه، خودت، هر جور دوست داری. من اون سالی که اوریگامی رو شروع کردم، اولین بار داشتم شروع میکردم، شانس آوردم و یه سری ویدیو دیدم، با یه آدمایی برخورد کردم، آدمایی مثل پیتر و 10 نفر دیگه مثل پیتر که منو علی بهمنی کردن تو اوریگامی و من تا آخر وامدار اونها و شکرگزارم که اینا وارد زندگی من شدن. یه کار جالبی هم که باهاشون انجام دادیم این بود که ورکشاپ‌های مشترک با آدم‌هایی که خودشون 40 سال 50 سال سابقه تو فضای اوریگامی داشتن تونستی برگزار کنی. خیلی من امیدوارم این گفتگوه اون دریچه ها و جرقه‌ای باشه واسه اون مخاطبی که باعث میشه یک دریچه‌ای واسش باز بشه و یک جایی بره و بفهمه که اگه گوشه فرشو بزنم کنار ممکنه یه چیزای باحالی ببینم، یا اگه این درو وا کنم از توش رد شم چیزای باحالی ببینم. و یه چیزی هم بس بگم، شروع ماجرا این بود که تو ترس رو کنار گذاشتی، ارتباط مستقیم باهاشون گرفتی. خود من هم بارها این تجربه رو داشتم که به شرکت‌ها، افراد، مجموعه‌ها توی لینکدین وصل شدم، با ایمیل وصل شدم، مکاتبه باهاشون کردم، محصول بر من فرستادن، کتاب بر من فرستادن، دسترسی به سرویسشون. یعنی اصلا باورت شاید نشه، اول کرونا یه دانشگاهی را افتاده بود توی آمریکا، اینا شروع کردن یه دوره آنلاینی رو برگزار کردن
بعد فقط باید تو خاک امریکا میبودی میتونستی دسترسی بهش داشته باشی و یه ولیدیشن پیچیده‌ای داشتن به خاطر اینکه نامه بفرستن حضوری بیای اون کد رو بزنی و من شروع کردم باهاشون مکاتبه انجام دادن و 6 ماه به صورت رایگان چیزی که $9,999 قیمت اون اون تایم بود در اختیار من قرار دادن. 6 ماه من تونستم از پلتفرم آموزشیشون استفاده کنم. یکی پیگیر شده درخواست داده توضیح داده که آقا من اصلا بیسم تو ایرانه، من نمیتونم بیام، نمیتونم اونجا حضور داشته باشم، نمیشه حتی بخوام. خیلی راحت یه آدم پشت اون سیستم بوده، یه آدم باحال بوده که متوجه میشده و این آدم هم اون اشتیاق اولیه رو 13-14 سال پیش تو وجود تو دیدن، متوجه شدن و هلت دادن تو مسیر. زندگیت حتی میتونیم بگیم کامل تغییر کرده، چون فکر نکنم اگر این اتفاقا نیفتاده بود تو امروز به عنوان اوریگامی آرتیست توی کانادا زندگی بکنی، با کامیونیتی ارتباط داشته باشی، باهاشون ویدیو کال بکنی، باهاشون ویدیو کنفرانس بذاری، آدم‌های مختلف از ملیت‌ها و کشورهای مختلف بتونن بیان آنلاین گفتگوهای شما رو ببینن. هیچ کدوم اینها اتفاق نمیافتاد. اگه اون آدم شاید اون کتابو اصلا نمیفرستاد، اگر تو بهش ایمیل نمیزدی، درخواست نمیدادی که آقا این کتاب تو چاپ تمومه، این کتاب تو مملکت من پیدا نمیشه، برام بفرست. قدر خودتو بدون. امیدوارم همونجوری که 15 سال پیش نترس استارت زدی همینجور ادامه بدی و بدون ترس پیش بری. مرسی به کوزی کورنر. مرسی حسینجی. فدای تو. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن و شما یه خواسته بیشتر نداریم. با معرفی کردن و پیشنهاد دادن کوزی کورنر به کسانی که فکر میکنید این موضوع میتونه براشون جذاب و جالب باشه، دغدغه خلاقیت دارن، به رشد جامعه مخاطب ما کمک کنید. این مدلی به ما قدرت و فضای رسانه‌ای میدید تا بتونیم سراغ چهره‌های بین‌المللی بریم و کنجکاوی کنیم توی مسیرهای خلاقشون. خیلی مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.